دوستان عزیز، با سلام خدمت شما. امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. با هم برنامه امروز جمعه 14 ماه فوریه سال 2020 رو شروع میکنیم و قرار هست ساعت 3 بعد از ظهر با آقای امیر حسین لادن باشیم. از آقای فرزاد نیساری دعوت کردم، یک کم دیر بود قبل از برنامه، که آیا مایل هستند امروز با ما باشند یا هفته آینده تا درباره انتخابات ایران صحبت کنیم. چه خبر از ایران؟ روح الله زم و دادگاه ایران، خیلی نمیشه اسمش رو دادگاه گذاشت، چون نمایشی هست از قدرت حکومت. و البته همین دادگاه ها رو زمان شاه هم نمایشی اجرا کرد که نمیدونم کی باعثش شده بود، ولی خیلی ها میگن همون نشون دادن دادگاه گل سرخی و دیگران باعث سقوط حکومت شاه شد. امیدوار باشیم که این دادگاهی که نشون میده جمهوری اسلامی به اصطلاح یک همچین پیامدی داشته باشه و حکومتی بیاد که بتونه با مردم بهتر تا کنه. حقیقتا همه جای دنیا حکومت ها بدی های نوع خودشون رو دارن، ولی این دیکتاتور ها دیگه خیلی بدن. خیلی ممنون از آقای خورسندی عزیز، منصور خورسندی، مانی خورسندی، که برای من و شما والنتاین شادی آرزو کرده. هپی والنتاین. والنتاین روز عشاق هست. واقعا چقدر عاشق هستید، چقدر عاشق هستید به نسبت همسرتون، بچه هاتون، فامیلتون، برادرتون، خواهرتون، و چقدر عاشق هستید به نسبت دنیا، در مقابل دنیا، در مقابل کشورتون. اینها بریم ببینیم چه خواهد شد. روز انتخابات رو در ایران لطف کنید بنویسید. میدونم در ماه اسفند هست، ولی روز دقیقش رو به انگلیسی تبدیل کنید اینجا بنویسید. و جالبه که ما هم در ویرجینیا 3 مارچ، یعنی امروز 14 و این ماه فوریه، گویا سال کبیسه است، 29 روزه، 15 روز اینجا و 3 روز هم از مارچ، 18 روز، 18 روز دیگه در آمریکا انتخابات اولیه یا مقدماتی احزاب شروع میشه. از دیکتاتور بودن ترامپ همینو براتون بگم که انتخابات در حزب ریپابلیکن یا جمهوری خواه رو اصلا تعطیل کرده. ترامپ تا امروز تونسته روی به اصطلاح وزارت امور خارجه، درسته که همه اینها زیر نظرش هستن، ولی روی وزارت امور خارجه نفوذ داشته باشه، دخالت کنه در تصمیماتشون، روی اینا رو DOJ Department of Justice، اینا رو آسان‌تر شده برامون انگلیسی بگیم. یه معلمی داشتیم گفتیم آقا ما چه انگلیسی یاد می‌گیم، خانمی بود، گفتیم خانم ما چه انگلیسی یاد می‌گیریم، گفت هر وقت خواب دیدید صبح فهمیدید که این خوابتون به انگلیسی بوده، اون موقع انگلیسیتون بهتر از فارسی شده، چون مغزتون اونو زودتر تحلیل می‌کنه. در اصل حالا زودتر می‌فهمید Department of Justice چیه تا وزارت دادگستری. وزارت دادگستری رو نفوذ پیدا کنه اون وقت میمونه وزارت دفاع، که در حقیقت در آمریکا باید بگیم وزارت جنگ، و اگه یادتون باشه تو ایران هم اول وزارت جنگ بود بعد کردنش وزارت دفاع. آمریکا دفاع نمیکنه، آمریکا جنگ میکنه. برید آقای جنرال وسلی کلارک که 75 سالشه و 40 سال توی ارتش بوده و اینها، پیداش کنید، بخونید، ویدیوهاشو ببینید. دوستانی که مثل این آقای هنرمند عباس صالحی کورانه به هر دلیلی میترسند که ویزای اقامتشون اینجا کنسل بشه و اینها دنبال ترامپ هستن. دوستی داریم، شاید نخواد اسمش گفته بشه، به اصطلاح شغل و بیزینسی دارن اینها
حتی میگن که مثلا ترامپ خیلی خوشتیپه. گفتم والا یه دفعه سالها پیش که من گفتم آقا صبحی شما دلت میاد این رضا پهلوی به این خوشتیپی؟ گفتم والا کت شلوارای مجانی بیژن رو اگه به منم بدین من از این خوشتیپ‌ترم. حالا هم که دیگه رضا پهلوی چه قیافه‌ای پیدا کرده. یکی نوشته بود آقای رضا پهلوی چرا این روزا اینقدر لاغر و ضعیف شده؟ گفتم آقا 60 سالش شده، حتما یه دو تا مریضی داره، چون پدر این تو 61 سالگی فوت شد و من پدرم 67 سالگی فوت شد، با وجودی که کارگری بود تمام عمرش سرما و گرما سختی کشید، ولی خود من نگرانم نکنه منم مثل بابام 67 سالگی از دنیا برم. در صورت آقا 60 سالشه این آقای رضا پهلوی و 60 سال دیگه، حالا درست کودک موسفیدی بیش نیست، ولی بالاخره آدم ضعیف میشه، پیر میشه و دماغای ما ایرانی هم که دقیقاً چون دروغ گفتیم مثل پینوکیو هر روز بزرگتر میشه. چند مدت پیش من یه چیزی نوشته بودم راجع به دروغهای ترامپ که در 3 سال گذشته بیش از 16,000 بار رسماً دروغ گفته. خانم دکتر بهیه جیلانی نوشته بود که ما همه دروغ میگیم، دروغهای خودمون رو هم بشماریم. حالا شما میخواین باور کنید خانم جیلانی، میخواین باور نکنید، من اینقدر تنبلم که حوصله دروغ گفتن ندارم. یعنی شما دروغ که میگی، این میگن دروغگوها کم حافظه هستن، اشتباهه. دروغگو باید همینجوری رو حافظش کار کنه، فشار بیاره که اون چیزی رو که به خانم جیلانی گفته که دروغ بوده و اون چیزی رو که به آقای فلانی گفته دروغ بوده، اینا رو یادش باشه و بمانه. در هر صورت شاید این تنبل بودن من باعث شد، بعض وقتا تنبلی رو یه جایی میگم. دیروز توی صفی بودم، چیزا رو از توی گاری ور نداشتم بذارم روی این بلت یا روی این کم چیزی که میره، تسمه گردانی که میره. بعد طرف میشناسه منو، اسم این آقا گلرمو هست. Go, you lazy boy again. یعنی پسر تنبل. گفتم بیا جلو، تمام چیزای خوب و راحت رو ما انسان‌ها مدیون افرادی هستیم که تنبل بودن، از تنبلی اینها رو برای من و شما درست کردن. از تنبلی گاری درست شد، از تنبلی ماشین درست شد، از تنبلی تلفن درست شد، از تنبلی هزار وسیله دیگه درست شد که اون آدم تنبل اون کار رو انجام نده. پس اجازه بدید در روز عشاق به تمام تنبلهای دنیا تبریک بگیم و براشون روز خوبی رو آرزو کنیم. میگه که آقای خورسندی میگه شما شیرازی هستی، میخواستی تنبل نباشی، سر به سر من نذار. من که بارها دعوتت کردم بیا تو برنامه، نیومدی که گل بگیم و گل بشنویم. حالا از این ور من میگم ما تنبلیم، از این ور از شما میپرسم، ما تنبلیم که سالادمون اینقدر کار میبره؟ ما تنبلیم که فالوده شیرازی اینقدر کار میبره؟ ما تنبلیم که کلم پلو شیرازی اینقدر کار میبره؟ یا شماها تنبلید؟ راستی آقا خورسندی شما اهل کجا هستی؟ تهرونی هستی؟ یا ول کنیم آقا اهل شیراز و تهرون، اهل هر کجا که هستیم ما همه ایرانی هستیم و خیلی خوشحالم که اینجا هستی. از قول دوست شیرازی گفتم ای بلا. یه نفر اومده بود اینجا، یک خانم ایتالیایی است، دو تا کوچه اون ورتر، و وقتی باهاش صحبت میکردیم گفتیم که این آقای میر پیت از بس فامیلیش بوججج مشکله، مردم دیگه همون میگن پیت. گفتیم که این آدم خوبیه، حرفایی هم که میزنه خوبه و اینها، ولی مردم به خاطر اینکه همجنسگرا هست و شوهرش مرده ممکنه بهش رأی ندن. گفت بذارید یه چیزی بهتون بگم، اینایی که میگن من از قول یکی دیگه میگم، اینایی که میگن من فکر میکنم مردم به این رأی نمیدن، حقیقتا پشت مغز خودشونن، ولی چون از این گفته خودشون شرم دارن میگن فکر کنم دیگران رأی نمیدن. یا آقای خورسندی چون ما رو دوست داره گفته یه شیرازی دیگه اینو گفته. خب خیلی ممنون. جوجه را آخر پاییز میشمارن، گوسفندها را دوم اسفند. بله دوم اسفند میگن در ایران رأی‌گیری هست. نکنید آقا، بی احترامی نکنید. یه عده جوونن
یه عده مسنن، یه عده مثل من و شما این وسط میان سالن، 41 سال تحت نفوذ و شستشوی مغزی رادیو تلویزیون حکومتی جمهوری آخوندی اسلامی بودن. نگید به اینا حیوانات، نگید به اینا بره ها، اینها هموطنان من و شما هستن. عموی منن دوتاشون فوت شده، عمای منن ستاشون فوت شده، خاله های منن فوت شده، مال شما هستن که زنده هستن، پسرای اونا هستن. دیدم یه عکسی رو، چقدرم اینایی که فوتوشاپ میکنن، دوتا خانمی رو که نیمه حجابن یا فلانن، نوشته بود که ما میخوایم بدیم، بعد طرف نوشته بود ما نمیدونیم چی میخوایم بدیم، شاید منظورشون رأی. بعدم بعد آقا خانم اینا تحت نفوذ و تحت کنترل حکومت هستن. یه چیزی رو از کنترل براتون بگم، جنگ جهانی دوم برید اینو پیدا کنید، لینکش هم اینجا بذارید. یه کسی پیشنهاد داد که آقا این آلمانیایی که رفتن رو مردم بمب ریختن، مال هواپیما و فلان اینا، اینا رو وقتی اسیر میکنید خیلی باهاشون خوش رفتاری کنید، در یک زندان مرتب و تمیز نگه دارید و هر روز فیلم هایی رو که اینا رفتن یه جایی رو بمبارون کردن و تأثیراتشو بهشون نشون بدید. میدونید چی شد؟ عده زیادی افسرده شدن، خودکشی کردن، عده زیادی آمدن بر علیه جنگ صحبت کردن. در هر صورت دوست عزیز، همین انتخابات آمریکا، همون انتخابات کانادا، من و شما بره نیستیم که به 4 تا آگهی، آگهی این یکی رو میبینیم میگیم من به بلومبرگ رای میدم، آگهی بعدی میاد میگیم من به ینگ رای میدم. ما میخواستیم به ینگ رای بدیم که در رفت $1000 ماهیانه ما به او بوزیم. آگهی پیت میاد میگیم به این رای میدیم. آقا خانم من و شما رو تازه اینجوری گذاشتن، داریم چند تا رو نگاه میکنیم، ایرانی بیچاره رو اینجوری گذاشتن و گفتن فقط اینو میتونی نگاه کنی، این بر آخوند سفید، این بر آخوند سیاه. در هر صورت سعی کنید با مهر و محبت و منطق، مهر و محبت و منطق، امن امن ام 3M، میدونید 3M یه شرکت خیلی بزرگه آمریکاییه، بله، با مهر و محبت و منطق این افراد رو در ایران جذب و جلب خودتون کنید. خمینی این کار رو انجام داد و موفق شد، آمد گفت روز بخششه، الیوم یوم المرحمه، گفت روز ملحمه، کشتار نیست. خب اونی که میخواست دروغ بگه، اونی که دروغ میگفت و دروغ فکر میکرد، اومد نظرش رو گفت و موفق شد. شمایی که آدم دموکراتی هستی، شمایی که میگه اگه ما کسی رو میخواییم بگیریم، به اصطلاح میخواییم دادگاه عدلیه باشه، واقعا این کلمه عدلیه کلمه بدی نبوده ها، حالا دادگاه واقعی باشه، نه دادگاه های انقلاب اسلامی، اون وقت شما نگاه کن برای اون نظرت امروز چگونه تبلیغ میکنی. خب شما هم مثل من بیزنسمن خوبی نیستی. درباره بیزنسمن بودن، مدتی پیش تو برنامه من گفتم من سال هاست که ساعت نمیبندم، یه دوستی برای من یه دونه ساعت فرستاد و گویا در کار همین خرید و فروش ساعت هست و اینا، و نوشته بود که امیدوارم خوشتون بیاد و من برای شما سعی میکنم از طریق فرستادن ساعت حمایت کنم. حالا امیدوارم ایشون بفرسته، ما هم توی برنامه این ساعت ها رو بفروشیم. از وقت فروشی و تایم فروشی که چیزی در نیاوردیم. دوست خوبی از کانادا لطف کرده بود، زحمت کشیده بود، از طریق بانک $100 فرستاده بود. این بانکای کوفتی آمریکا که هنوز تو قرن 19 هم دارن زندگی میکنن، میدونید همون ورس فارگو و این ماجرای وسترن یونیون، وسترن یونیون اینجا بوده، طرفو میگرفتن تو زندان بوده، تلگراف میزده به خانوادهش، خانوادهش پول میفرستادن وسترن یونیون، اون وسترن یونیون پولو میداده شریف آزادش میکرده. اینا تو آمریکا هنوز اینجا هست. در سال لطف کنید اون پول رو به یکی از دوستانتون که قبولش دارین بدین، بگید که با کریدیت کارت یا با دبیت کارت. و خیلی جالبه، پیپل قبلا با حساب بانکی هم میذاشت که شما کمک کنید. این زیر آدرس ها هم افکت 8 ماه
نشون میده که خیلی ساده با این آدرس شما میتونید به تلویزیون مردم کمک کنید و حمایت کنید. میگن که این ملت با آخوندها به چی تبدیل شدن به نظر شما؟ گوش کنید، خودتون دارید میگید، خودتون میگید اگر مردم با آخوندها تبدیل شدن تقصیر آخوندهاست، به بره تبدیل شدن تقصیر آخوندهاست. قبول؟ 100%. به دوستان شاهاللهی هم من میگم، شما که میگین مردم ناسپاس، نمیدونم ناسپاس بودن، نمک خوردن، نمکدان شکستن، مردم پس فطرتن، مردم فلانن، اینا در زمان چه کسانی بزرگ شدن؟ دو پادشاه، رضا خان و محمد رضا شاه. نمیدونیم خودمونم با اون شعر مال مولوی رو که این پایین بنویسه، همیشه آقای فرزاد شبستری میگفت که من با درون خودم در جنگم، الان یادم نیست ماجراش چی، ما با خودمونم هنوز کنار نیومدیم. آقا من یه نوشته ای رو با این عکس این شارلاتان ترامپ گذاشتم، این گویا تو هلیکوپتر که بوده از نورد کارولینا داشتیم و اینجا، یا توی میدونید که این با هواپیما میاد این ور ور که بهش میگن ایر فورس وان، بعد میره نزدیک همین آقای بیژن جعفری، میره اونجا هواپیما رو میذارن، با هلیکوپتر سوار میشه میاد این ور اون ور. میگن این وقتی تو هلیکوپتر سوار بوده شروع کرده به آرایش کردن صورتش، و این یه صورت سفید بیحالی مثل دخترش نگاه کنید، نمیدونم اینا دیگه چه چیزی هست، چون نسل به نسل آدم ها خوب میشن، بعد این زناش هم نسبتاً قشنگ بودن، خودش هم تو جوانی زش نبوده، چجوری این بچه هاش اینجوری هست، اصلا قیافه ها مثل عقب افتاده ها هست و اینا. این عکس رو ما گذاشتیم، خانمه میاد میگه آقای سر این فتوشاپه. میگم خانم 100% من با شما شرط می‌بندم که این فتوشاپ نیست. بعد میگه خب حالا اگر فتوشاپ نیست شما چرا با آخوندها؟ میگم ای گور پدر آخوندها و گور پدر تو، من اینجا زندگی میکنم، من یه چیزی رو گذاشتم دیگه. آقا جوری شده که ما رفتیم یه چیزی درست کردیم گذاشتیم. دوستان در رابطه با سوال یا پست مربوطه صحبت کنید، نظر بدید، اگر این کار رو انجام ندید یه چند بار ور میداریم پاک میکنیم، بعد ما که نوکر شما نیستیم، اینجا شما کثافت کاری کنیم، ما پاک کاری کنیم، نظافت کاری کنیم، ما میام چیکار میکنیم دیگه، شما رو بلاک میکنیم، میگیم این آقا یا این خانم نمیفهمه. یه دوستی هم هست که به تازگی ملاقات کردم، خیلی آدم متینی هست، دیدم آمده مثلا روی یک پستی که من گذاشتم 10 بار راجع به انتخابات ایران. میگم آقا شما این 10 بار اگه ازت میپرسیدن 10 تا 1 دلار بده تا من برای 11,000 نفر پخش کنم، این کار انجام میدادی؟ نمی کنید، فقط چون مجانی موج دیگران رو سوار میشید. در صورت ممنون و متشکرم از شما. تقصیر شاه بود این ملت با آخوندها به چی تبدیل شدن به نظر شما؟ دروغ در اسلام رایج است. بله تقیه یا دروغ، حالا تازه خیلی میخوان نمایش بدن، میگه از حضرت علی پرسیدن اینجا که بودی یک شطوری رد شد، میگه که صبر کن، میره میشینه اونجا، بعد میگه که من از وقتی اینجا بودم ندیدم شطوری، منظورش از وقت، آقا دروغ گفتی دیگه مردک، شطور دیدی یا نمیدونم، از این مزخرفات زیاده. بله دروغ در اسلام هست، دروغ در همه دینای دیگه هم هست. من که دیگه از دست این ملت پست نمیذارم. ببینید دوستان، بعضی ها میگن خودسانسوری، بعضی ها میگن که ببینید الان شماها کاری میکنید که طرف خودشو سانسور میکنه. باور کنید من پریروز بعد از این پستی که گذاشتم، آقای فرهنگ حمید، یه دوستی که در رادیو تلویزیون سابقه دیرینه داره، بیش از 44 ساله که در آمریکا زندگی میکنه، که یکی نیست از ایشون بپرسه آقا این مملکت گل و بلبل و شاه و فرح چی کم داشت که شما یهودی 44 سال پیش اومدی آمریکا زندگی کردی؟ اگه کم بود داشت، کم بود شما بگو، اگه نداشت ببخشید آقای فرهنگ مرض داشتی آمدی اینجا. بعد میگه آقای سربی شما که میدونید در کار مدیا همه
آرایش میکنن، حتی آقای امیر نمیدونم بوتیکدار معروف اینجا آرایش میکنن. آقا من میدونم، من اینجا وقتی میرم حتی دم کپیتال به قول شما آقایی که میبینی انگار که ماتیک کرده اینجاهاشو پودر میزنن. خود ما در تلویزیون رنگارنگ و خیلی جالبه، یه خانم اسپانیش یه دفعه آمد و گفت که من این برنامه رو دیدم و با یه دوست ایرانی تماس گرفتم و پیدا کردم اینجا، من کارم آرایشگری و اینها هست، اگه میخواین بیام قبل از برنامه ها آرایش میکنم. گفتم خانم ما نه پول میگیریم اینجا، نه پول میتونیم به کسی بدیم. حالا گفت حالا اب نداره، امروز که اومدم این بر... به صلاح چی میکنم، یه پودری آورد و میزد و پودرارم میگفت از این بخرید که نور منعکس نشه و اینا. ولی والا بلا اینی که شما میبینید چه خوشگل چه خوش اندام و زیبا و هندسام زشت آگلی، همینه که هست. آمریکایی میگه what you see is what you get، یعنی همینی که میبینی همینو تحویل میگیری. اینو من میدونم آقای فرهنگ حمید عزیز دلم، ولی اینی که یک رئیس جمهور آمریکا اینجوری خودش رو بزک کنه، من از شما میپرسم به نظر شما این آدم سالمه؟ شما بگو بله سالمه. یا مثل دوستمون آقای فلا صاحب فروشگاه مشهد حسن، بگو بله آقای سربی ایشون خیلی خوشتیپ، به شما حسودی میشه. آقای فلاح عزیز، آقا چرا گول خودت میزنی؟ من چه کار خوشتیپیش دارم؟ اولا که توی شیراز اینایی که پالتو بلند میپوشیدن اینا یه سری آخوندا مسخره میکردن، میگفتن این آخوندا جیباشون بزرگه. یه مدت عدهشون چون توی شیراز خیلی جهود و کلیمی داشتیم، شیرازی ها میگفتن مثل ملای جودا لباس پوشیده، یعنی مثل آخوند کلیمیا. چرا جیبای بزرگ داشته باشه؟ این از پالتوش که از هنوز هوا سرد نشده این پالتو میپوشه، تا ماه آپریل بهار هم شده همجور پالتو میپوشه، این ملای جودا. این از این کراواتش که همه مسخره میکنن، میگن این فکر کرده اگه کراواتش رو دراز کنه فلان چیزش هم دراز میشه، فلان چیزی که اون خانم آمد گفت که مثل یه مشروم میمونه، مثل یه قارچ میمونه. خب اینم کراواتش دیگه. چی؟ پیرنش که میگن هر دفعه میپوشه میاد این پودر زرد رو میزه، پودر نه کرمه، یک کرم ارزونم میخره. آقا خانم یاد بگیرید نظرتون رو درباره اون پست بنویسید. آقا 1500 نفر در ایران کشته شدن، خب برو تو نجات بده. ما که بارها گفتیم ما ترسو بودیم فرار کردیم اومدیم، هیچ کس هم ما رو تبعید نکرده، ما فرار کردیم قربان، ما فرار کردیم، ما مهاجرت کردیم. خداییش بعضیا فرارم نکردن، فرار یه موقعی که جونت در خطر فرار میکنی. ما مهاجرت کردیم، دیدیم آقا اینجا من ممکن 4 روز دیگه بلند شم برم آریزونا. بنده در سفری که رفتم فلوریدا متوجه شدم اون تصمیمی که گرفته بودم برای بازنشستگی برم فلوریدا زندگی کنم همچینم خوب نیست. دوستانی که مثل من ممکنه استخون درد داشته باشید و فلان اینها، فلوریدا به خاطر رطوبت زیادش استخون دردتون بیشتر میشه. آریزونا خوبه، شاید یه جایی از تگزاس خوب باشه. خب من اگر رفتم آریزونا میتونم اونجا به مردم بگم من تبعید شدم، آقا من مهاجرت کردم از ویرجینیایی که یک کم خاک شما پیدا نمی کنی، همش سبز سبز، از لای از چمن که چمنه، از لای کانکریت، از لای آسفالت سبزی سبز میشه. رو ماشینتون چند روز سوار نشید جلبک میزنه سبز میشه. خب بلند میشم این سبزی ها باعث میشه که بنده که آلرژی دارم اذیت بشم، بلند میشم میرم آریزونا. آیا من میتونم بگم من تبعید؟ بله آلرژی ها من رو تبعید کرده، نه من مهاجرت کرده. مثل ملوی بود، نگاه کن به جان بچه هام آقای اکبری، تا الان من اینو ندیده بودم، ولی همون چیزی که من گفتم درست مثل ملوی جودا. و باورتون میشه این در نظر دوستان بت‌پرست این خیلی خوشتیپه، این خیلی خوشتیپه. الان آقای فرهنگ حمید هم اینجا، سلام میکنم به ایشون. آقای فرهنگ حمید، حالا یا قبلش بوده یا نه، من سوال کردم از شما، آیا به کسی که خودش رو اینگونه آرایش میکنه میشه امیدوار بود؟ شما میگی همه خبرنگارا و فلان اینا این کارو میکنن، همه اونایی که تو کار سیاست هستن. آقا این که جواب اون نمیشه. حتی اگه اونا هم این کارو میکنن آیا به همه اینا میشه اطمینان کرد؟ و پرسیدم
آقا شما دوستان کلیمی که حتی زمانی که من سرباز هوابر بودم یه دوستی داشتم رامین، منو تشویق میکرد که بیا بریم اسرائیل، می آورد نشون کاتالوگ چاپ کرده بودید نشون میدادید که بیاین اسرائیل بازنشستگیش اینجوریه. من بهش گفتم آقا من تو جوونی، حالا تازه منتظریم خدمتمون تموم بشه بریم زن بگیریم کار کنیم، از حالا فکر بازنشستگی باشیم. چرا دوستان کلیمی از اون موقع تبلیغ میکردن حتی در ایران در روسیه و اینا که شما الان میبینید به چه وضعیه، کلیمی ها رو بر میدارن میبرن اونجا مثل گوشت جلو سنگ و تیرکمون و گوشت جلو توپ میگن میذارن اونجا، ستلمنت ها رو درست میکنن که بعد بتونن نمیدونم کنار دریای زیبا رو نشون بدن و بفروشن، خانم فلان خواننده و کمدین هم بره اونجا ویلا بخره. چرا شما 44 سال پیش آمدید آمریکا زندگی کردید؟ تو ایران چی کم بود؟ چرا آقای رجب علی صراف شیراز رو گرفتن به خاطر اینکه پول و اشیاء عتیقه و اینها با کلیمی ها از مملکت خارج میکرد؟ چرا این چیزها رو کلیمی ها از مملکت خارج میکردن؟ آقا یه روز بیاین یه نوشته که یکی می نویسه نیان یه چیزی بگین و در برید برید، بیاین بشینید نیم ساعت شما بگید من بگم مردم قضاوت کنن. دستان ممنون متشکرم. دوستان آقای فرهنگ حمید رو روی فیسبوک میتونید ببینید و به اصطلاح نوشته ها و گفته هاشون یکی از قدیمی ترین، ولی یه عکسی من از شما دیدم آقای فرهنگ حمید، واقعا مثل شیر بودی، مواد اینجوری سیبیل اینجوری. حالا حتما اگر رفتم رو فیسبوکت به دوستان نشون میده. بله میگن که 44 سال پیش به خاطر اینکه با کمپانی فیلم برادران وارنر داشتن به آمریکا آمدن و بهترین فیلم ها را برای دوبله و نمایش به ایران میفرستادن. دمت گرم. همین الان آقای فرهنگ حمید در حضور من و شما اقرار میکنه که ایران صنعت فیلم سازیش وابسته بود یا به هندوستان یا به آمریکا. یه مشت فیلم های آمریکایی رو میبردن، یه مشت فیلم های ایتالیایی لاندا بوزانکا و چیچو فرانکو و اینا رو میبردن، چند نفر هم مینشستن دوره میزی این فیلم رو اونجا نشون میدادن و اینا دوبله میکردن. دلشون خوش بود که بزرگترین فرهنگ و بزرگترین تمدن رو برای ما به ارمغان آوردن، تازه انتظار داشتن ما ازشون هم ممنون باشیم. و شما بالیوود امروز نگاه کنید، هندوستان بر وزن هالیوود، بالیوود یه رستوران خیلی خوبی هم هست تو گریت فارس، بالیوود زورا هپی آور که نه all you can eat داره، خیلی هم خوراکاش خوب و سالم و ترتمیز. ببینید دوستان ما اینجوری هست، هنرمند ما تو ایران موقعیت براش نبوده فیلم درست کنه، بهترین افتخارش اینه که بلند شده آمده اینجا با برادران وارنر، تازه هنوز هم افتخار میکنه بهترین فیلم را آوردیم. آقا نمونه هاش رو اسم بنویس تا من این فیلم ها رو برای دوستان به نمایش بذارم. بهترین فیلم ها فیلم های جان وین بود، از کشتار سرخپوستا ما لذت می‌بردیم، براش دست می‌زدیم، هرچی بیشتر می‌کشت اینا رو ما بیشتر براش دست می‌زدیم. بگید بهترین فیلم‌های برادران وارنر چی بوده، وارنرز برادر، بگید چی بود، بنویسید اینجا. دستم ممنونم. انتخاب ترامپ سیمور ویدیوها و اینها، ببینیم آقای دهنکجی سوسیالیسم پوتینی به دنیای غرب بود. بله میگن انتخاب ترامپ دهنکجی سوسیالیسم. بذارید یه چی براتون بگم، یه چیزی هست اینجا به نام نیوز مکس اگه اشتباه نکنم، یه آقایی از همین احمقایی که دور ترامپه قبلا خیلی تو رادیو تلویزیون میومد، ولی از بس اینایی که مخالفشن با منطق باش حرف زدن و این چیزی نداشت رفت، حالا دوباره سر کلهش پیدا شده. خبر خوب این که این عقب افتاده کوتوله بار هست، چی اسمش، به اصطلاح وزیر عدلیه، وزیر هم دادگاه و اینا، دی او جی، ای جی بهش میگن، دادستان کل کشور، دادستان کل کشور. این دیگه دیروز از دست ترامپ عاجز شد. جان کلی یادتونه، کسی که 40 سال در ارتش آمریکا خدمت کرده، کسی که پسرش کشته شده و کسی که وقتی اومد همه گفتن آقا این ترامپ رو آدم میکنه، گذاشت رفت شب به در، بعد حالا آمده از یک ارتشی که آمده وظیفش رو طبق قانون، طبق بوک، طبق اون چیزی که بهش یاد دادن انجام داده و کار خطا و غلط ترامپ رو گزارش داده و سنای
نابکار نیومد قبول کنه، قبول کرد که این کارا اشتباه بود ولی نیومد اینو تنبیه کنه، گفت این حالا دیگه از این غلطا نمی کنه. ولی دیدیم در هفته گذشته چنان غلطایی کرد که امیدوارم، و این گفته منه، چون سعدی میگن که یه پسر لوسی آمد و یه کاری کرد و اینها، همه گفتن الان سعدی میزنه تو گوشش، میگن دست کرد یه سکه‌ای هم بهش داد، گفتن آقا شیخ سعدی چرا این کارو میکنی؟ بله سعدی شیخ بوده، حافظ شیخ بوده، همه اینا شیخ بودن. آقا خانواده ما از من و شما دو پله بریم عقب، یا بابا بزرگمون شیخ بوده یا بابای بابا بزرگمون شیخ بوده. بمانه آقای سعدی میگه از ما نخورده باشه، این از من نخورده باشه، و میگن این رفت همون کارو با یه شاهی کرد، گفت اگه سعدی به من یه سکه داده حالا بزنم تو سر شاه، بهم 10 سکه میده، زد تو سر شاه، شاه مثلا گردنشو زد. اینم همینه، روزی که دوستان طرفدار ترامپ که خودشون هم نمیدونن چی هم، آقا شما ریپابلیکین، بیارید یک تو منیفست ریپابلیک برای من بخونید، منیفست اساسنامه ریپابلیکا رو برای من بخونید، ببینید این کارهایی که میکنه این ریپابلیکه. خود این چند بار تاره عوض شده، یه روز گفته دموکراتم، یه روز گفته ریپابلیکم. بمانه روزی که اونا خوشحال بودن که آقا دیدی اینجام برنده شد، گفتم من اتفاقا خوشحالم که حالا این فکر میکنه هر کاری رو میتونه انجام بده و اون کارهایی هم که تا امروز نکرده میکنه، که بلکه سناتورها هم بفهمن. از جمله دیروز سناتورها فهمیدن که به این شخص دیوانه نمیشه اطمینان کرد، آمدن قدرتش رو درباره شروع جنگ و حمله به کشورهای دیگه و مخصوصا ایران محدود کردن. دوستان از سال 2001 آقای وسلی کلارک میره تو پنتاگون، اون رامزفیلد بود اون موقع، اونجا رامزفیلد رو که میبینه سلام احوال پرسی میکنه و اینا میگن که ما قراره به عراق حمله کنیم، عراق افغانستان، میگه برای چی؟ بعد میگه که ما نمیدونیم، بعد میگه که وقتی رفتم تحقیق کردم، برید این ویدیوها رو نگاه کنید آقای عباس صالح، اسم خود تو هنرمند گذاشتی، تنها کاری که میکنی روزی یه بار میری سلمونی اینجا، والا من امروز دیدم موهام بلنده، رفتم یه بروسر آوردم فقط با بروس اینجوری موها رو کشیدم روی عینکه که چیز نشه. اینم آرایش ما آقای فرهنگ حمید عزیز، این بزک ما اینه، و شما میری هی مواتو اینجوری کوتاه میکنی، اینجوری کوتاه میکنی، زیر ابرو تو برمی داری میای میشینی، هی تو ماشین آواز میخونی، موزیکای دیگران رو میخونی. عزیز من نیم ساعت در روز بشین اخبار مختلف، ممکنه شما باور نکنید من فاکس نیوز رو بیشتر از سی ان ان نگاه میکنم، برای اینکه شما از طرف مقابل هست که چیز یاد میگیری، از اونی که باهاش موافقی که چیزی یاد نمیگیری. همینجا دعوت میکنم از افرادی که طرفدار ترامپ هستن، از افرادی که طرفدار حکومت پادشاهی قبل و حتی پادشاهی آینده ای که من فکر نمی کنم ملت اینقدر احمق باشن که به قول بنی سعد استفراغ خودشون رو بخورن، ولی آمریکایی‌ها میگن never say never، هرگز نگو هرگز، ممکنه یه نفر اینقدر گشنه باشه یه جایی که استفراغ خودش چی، دیدید که میگن انسان وقتی گوشت خوار شد که به خاطر قحطی کمبارونی هوا و آب و ابر و هر چی سبزی و اینها کم شد، اون موقع شروع کرد رفت دید من گشنه هستم، این مثلا شیرم گشنن، اون وقت حالا به فکر نبودم ولی میتونم این شیر رو شکار کنم بخورم، این آهو رو شکار کنم بخورم، به فکر این افتاد. بعد میگن که خیلی جاها اتفاق افتاده که توی کشتی توی جزیره آدما موندن خوراک ندارن، شروع کردن همدیگر رو خوردن، حالا از ضعیف شروع کردن تا دیگه بعدش لابد با هم پریدن. بله در صد آقای شاهین فاطمی هم نوشته های خیلی خوبی دارن، چند روز پیش در رابطه با چیز آفتابه و اینها نوشته بودن و خیلی جالب بود، میگفت نوشته بود آفتابه های ما هم عمامه دارن، چه جنس بدی هم بود این آفتابه ها، اون بالاش حالا به خاطر عمامه آفتابه های پلاستیکی کلفت و زخیم بود، من ناخونام بلنده خجالت میکشم نشون بدم، ببخشید دیگه امروز ببینید اینجا ناخونگی گذاشتم که بعد از برنامه برم ناخونامو بگیرم. در رابطه با آفتابه و اینها نوشتهاشون رو برید حتما بخونید اینجا، نمیخواستم بگم لینک رو بذارید بعد گفتم نه من خودم غور میزنم به دوستان که در رابطه با برنامه بذارید، حالا این کار رو نکنید، همون اسم ایشون رو شاهین فاتحی روی فیسبوک نگاه کنید. خیلی ممنون و متشکرم. خب دوستان عزیز بریم ببینیم در نوشته ها چی هست. من امروز نوشتم یه جایی که تقریباً
تمام اونهایی که با ترامپ کار کردن الان امروز شاکی هستن از دستش. از اون وزیر امور خارجش تلرسون بود، چی بود؟ بدبخت، آدم آبرودار. حالا هر غلطی کرده بود تو شرکت های بزرگی مثل موبیل و اگزان و فلان اینها، آمد اینجا گفت دنبش گذاشت و کولش رفت. یکی یکی اینایی که با این بودن و رفتن، یا کتاب نوشتن یا آمدن یه حرفی زدن، به همین چیچی کلار، نه اسمش یادم رفت، که مشاورش بود، مشاور ارشد امنیتیش بود و اینها، گفته این نمیتونه دهنشو ببنده، یعنی نمیتونه خفه بشه. گفتم اسمش چی بود؟ دیروز اتفاق افتاد. حالا از همون دیروز ببینید، یه دو روز دیگه صبر کنید. اولا این بار، آقای بار که دادستان کل آمریکا هست، مجلس گفت شما نمیتونی این شغل رو تحمل، به اصطلاح هندل کنی و باید استعفا بدی. اینم چون تا اسم استعفا آمد گفت آقا این ترامپ با این توییتراش نمیذاره من کار کنم اینا. خیلی ها میگن این آدم دروغگوییه، از جمله خانم نانسی پلوسی گفت این قبلا هم به ما دروغ گفته تو مجلس و الان هم داره اینو میگه که ما فعلا دست از سرش برداریم دوباره. و معروف تو آمریکا میگن نبین، گوش نده که سوربی چی میگه، نگاه کن ببین سوربی چی کار میکنه. اگر گفتنش با عملش یکی بود اون وقت تو تام اپ. خیلی ممنون. آقای فرهنگ حمید میگه که سینما امپایر در کیهان پهلوی که بهترین فیلم‌های کلاسیک سینما آمریکا رو به نمایش می‌گذاشت متعلق به پدرم بود و فیلم‌هایی که اکثرا جایزه گرفته بود رو انتخاب می‌کردم. سینمای ما هرگز چیچی فرانکو همسال آن را به نمایش نگذاشت و جزو درجه یک بود. به هر حال با اینکه نظر سیاسیت مخالف با مخالف هستم، اما دوست دارم و برات یک هدیه می‌فرستم. خیلی ممنون. من سال‌ها پیش در سفری که داشتم به سال 2003 بود یا 2004 بود، در مراسم ختم یه ایرانی که نصفی از ایرانی ها میگفتن آدم خوبی بوده و نصفی از ایرانی ها میگفتن آدم پدرسوخته‌ای بوده، ایرانی ها رو به FBI اینا گزارش میداده، شرکت کردم. و خیلی جالبه، شما میری سفر، بستگی داره که میزبانت کی باشه، یه وقت میبرنت مهمونی جشن تولد، یه وقت میبرنت مراسم ختم. و ما رفتیم مراسم ختم، ولی مراسم ختم خوبی بود. با خیلی از این دوستان من توی اون مراسم، با آقای شهباز نوری، با آقای فرزان دلجو، برادر فرزان دلجو، خیلی های دیگه اونجا بودن. و اگه اشتباه نکنم، که معمولا من این خاطرم اشتباه نمیکنم، فکر کنم منزلی هم که اونجا بودیم، منزل خیلی زیبا و باحالی بود تو حیاتش، منزل آقای شهباز نوری بود. در صورت خیلی خوشحال شدم که با شما آشنا شدم و یکی از افتخارات کارهای رادیو تلویزیونی من همینه که با افرادی مثل شماها آشنا شدم، باهاتون در تماس هستم. و نمیدونم، من 20 سال این کار رو انجام میدم و مثل شماها بابام صاحب سینما نبوده، مثل آقای رفیعی. دیدم شما راجب رافی خاچاتوریان نوشته بودی، بعد یه نفر نوشته بود آقا این آقای رفیعی بوده، خدا بیامرزدش، ولی اگه نبوده هم چون دوست شما بوده. یعنی حتی طرف نمیره یک کلمه ای رو رافی رو کپی کنه، گوگل کنه که ببینی آقا این رافی خاچاتوریان کی بوده. ولی اون دوستی به شما باعث میشه که این بت پرستانه هر چیزی که شما میگی اونم بگه بله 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 بله. در اصل رافی خاچاتوریان هم داستان جالبی داره. اتفاقا امروز اگر قرار بود با آقای فرزاد نیساری، یعنی اگه ایشون تماس گرفته بود، ببینم الان تماس گرفته یا نه، صحبت کنم، من میخواستم همینو ازش بپرسم که آقا شما توی وبسایتتون ببینید، ما اینجا فوش میدیم به آخوند که گفته آتش به اختیار. گروه پدرت آتش به اختیار یعنی چی؟ دولت چیه؟ حکومت چیه؟ ملت یعنی چی؟ تو کی هستی که میگی آتش به اختیار؟ اینو داشته باشی. دوستان ما در اروپا میگه انتقام به اختیار. خب آقای نیساری، فردا منی که به شما بدهکارم میام میزنم تو سرت، میکشمت، خونتم آتیش میزنم که مدارک از بین بره. هر کی گفت چرا اینو کشتی، میگم مزدور جمهوری اسلامی بود. ماجرای آقای رفیق قاچاتوریان وقتی زدن چشمش کور کردن، تظاهراتی بوده، چیزی بوده، گویا این یه حرفی زده، ولی پشت شایعاتی بود، میگفتن آقا این طلب بدهکار بوده، بدهیاشو نمیداده، فلان و بیسار. اینا تو آمریکا دوستان شما میری قمار میکنی، تو یک خونه نشستی،
چند نفر نشستن شرط بندی میکنی، طرف اسم تو مینویسه، اگه این پولو ندی با چوب بیسبال که آهنی هست بیشتراش این روزا آلومینیومه میان پاتو میشکنن، جلو زن و بچت پاتو میشکنن که شما درسی بشی برای دیگران که پول نداده. خب حالا اون آخوند احمد میگه آتش به انتقام، دوست فرهیخته ما میگه آتش به اختیار، دوست فرهیخته ما میگه انتقام به اختیار. باورتون میشه؟ calm down relax. اجازه بدین من اینجا بنویسم که بله 2:47 13 دقیقه دیگه به اذان صبح باقی مونده. ما در سفری که رفتیم به فلوریدا بعد با دوستان آشنا شدیم، گفتیم که ما بالاخره این سفر میگن خوب آدم رو با تجربه میکنه و اینها، ضمناً همین که چند نفر رو میشناسی بعدن شما اگر کمکی احتیاج داشته باشی، راهنمایی احتیاج داشته باشی، سعی میکنی از این دوستان کمک بگیری. والا بلا من این کار الان انجام میدم، نمیدونم حتی این آقای سمی وانی به اصطلاح اجازه دارم یا نه، ولی دیگه این کار رو انجام میدم. دیگه چیزی نیست که شما وقتی رو فیسبوک و روی چیز هستید. ببینید من وقتی برگشتم متوجه شدم اون وبسایت مردم تیوی یه مشکلی داره که بستگی داره شما از کامپیوتر ببینی، از اپل کامپیوتر ببینی، از آیپاد ببینی، از لپتاپ ببینی، از تلفن به آیفون ببینی، یا از تلفن اون چیزایی که گوگل اپراتورش هست ببینی، فرق میکنه با هم. و بعضیاش آگهی ها رو نشون نمیده، بعضیاش ویدیو رو نشون نمیده و اینها. آمدیم از این دوستان سوال کردیم شما کسی رو میشناسید که توی وب ساختن و اینها کمک کنه، و به من این آقا رو معرفی کردن. اجازه بدید من اسم ایشون رو براتون بزرگتر کنم، آقای سمی وانی، نه سمیانی نه ها، سمی اسمشه، وانی فامیلیش. ایشون اهل فنلانده یا فینلند به قول خودشون و فینیش صحبت میکنه، ولی انگلیسیش هم بهتر از منه. وبسایتی هم داره به همین اسم و اسم خودش، خیلی کار راحت کرده. بذارید من اینم بهتون نشون بدم. بله این قفلمون هم نشون بدیم که وبسایت ما، وبسایت ایشون سیفه، وبسایت ما هم سیف. این قفله رو میبینید، هر وقت کنار یه وبسایت دیدید احتمالاً با این کلمه اس همراه هست، سکیوریتی. این نشون میده که این وبسایت سیفه، سکیوره، امنه. خب میری samivani.com، اگه کارای چیز داشته باشه اینها، وبسایتش هم خیلی ساده است، چون اینایی که تو کار وبسایت هستن برعکس من و شما که دوست داریم زل زنگوله خودمون آویزون کنیم، اینا نمیخوان. شما وقتی اینو کلیک میکنی اینجا نوشته کانتکت، نوشته که تیلر آنلاین، نمیدونم وبسایت و اینها، با این اسم و فامیل و ایمیلتون رو مینویسید و بهتون تماس میگیره. در آخرین صحبتی که من باهاش داشتم گفت که ساعتی 35 دلار میگیره، ولی شانسی که من آوردم از اون دوستی که سوال کردم آقا ایشون رو میشناسی یا نه، گفت بله میشناسم. بعد که ایشون شروع کرد برای ما کار کردن و امروز وبسایت ما داره کار میکنه الحمدلله، گفتم آقا حالا من به ایشون چجوری حساب کنم؟ گفت شما نگران اون نباش، مهمون من هستی. از اون دوستونم تشکر میکنم و کم کم حاضر بشیم بریم برای دیدن برنامه خودمون، و نگاهی هم داشته باشیم به مردمتیوی.com. شما هم اگه لطف کنید مردمتیوی.com رو برید نگاه کنید، میبینید که صفحه با وجودی که شکل ظاهریش همون شکل قبل هست، ولی آگهی ها کار میکنن و یکی دو تا اون بالا زیر تلویزیون مردم به انگلیسی و تلویزیون مردم به فارسی میخوام فقط شماره تلفن و ایمیل بفرستم بذارم و دیگه تموم شده. البته همین الان که من به شما صحبت میکنم، چه خوب شد، نگاه کنید دوستان، با وجودی که وبسایت ما سیفه، ببینید روی این چون وبسایت قدیمی رو داره، نگاه کنید اینجا کامرای دو،
اینجا نگاه کنید ببینید، یا خیلی کوچولوه، بذارید براتون بزرگترش کنم. کپچر اینجا، همون قفلی رو که اونجا بهتون گفتم اینجا گذاشته، در صورتی که این آدرس رو اگر بیای به اصطلاح https بنویسی، کالم و دو تا اسلش رو مردم tv.com، ما هنوز هم یه انگشتی داریم چی میکنیم، نگاه کنید نوشته تبدیل شد به این، که این یکی از اشکالای اینترنته که آقا خب کوفتی خودت اسو اضافه کن بیار اینجا. البته اون تقصیر من و آقای سمی است، باید بریم توی وب هاستینگمون، حالا یا گیتر یا نمیدونم گوددی، اونجا بهش بگیم همه اینها رو برای ما منتقل کن به این، بهش میگن فوروردینگ یا بهش میگن ریدایرکتینگ. این کلمات هم طبق زمان عوض میشه. اون روز زنگ زدم به یه آقای جوان آمریکایی صحبت میکردم، میگم فوروردینگ، اولا اشتباهی گفتم ترانسفر، گفت میخوای به کسی بفروشی، گفتم آقا خلی ایرانی ها، ما با دوستان نوشتیم صفحه مردم ریپورت برای فروش، یکی نوشت آقا چه دلیلی داره من مردم ریپورت رو بخرم، میرم خودم یه چی درست میکنم. اینا متوجه نیستن آقا شما یه رستورانی که کار داره میکنه توش آشپزخونه گذاشتن اینا فرق میکنه با یه جایی رو که بری، بله اون 3 ماه هم بهت مجانی میده ولی باید 80,000 دلار خرج وسایلش کنی. بماند، گفتیم آقا ما اصلا حوصله دردسر و توضیح نداریم. به این آقای آمریکایی گفتیم آقا خلی چرا فکر میکنه ما میخوام بفروشیم؟ گفت آخه شما میگی ترانسفر، گفتم نه میخوام این اسمه فعلا چون آقای سمی داره روش کار میکنه منتقل بشه به اینجا، فوروارد بشه. گو آها منظور فورواردینگه، گفتم آره. گو الان چند مدت ما بهش میگیم ریدایرکتینگ، مثلا دایرکشن یعنی نشانی گرفتن، شما میگی میتونی به من دایرکشن کاسکو رو نشون بدی، بعد میگه از این ور فلان اینا، حالا این میگه ما آدرس رو، هی عوض میشن. شما اگر عوض شدید ما زمان اوکی هستید، اگه موندید گفتید منم میخوام مثل داریوش و کوروش بگم از سیخکی به راستکی درود ورود درود خروج، به شما میگن یک ملت ایستا. فقط آقای سیروس دولتشاهی بود دیروز برای من یه چیز فرستاده بود از فرخی یزدی، نوشته بود ببینید این شعر زبان حال امروز ماست. گفتم ای خاک بر سر ما، چون اگر یه شعری رو آقای منصور تهرانی آمد گفت یار دبستانی من این 50 سال پیش صحت داشت، امروز هم صحت داره، نشون میده جامعه ما تو همون 55 سال پیش. اگر یه شعری رو آقای فرخی یزدی بیچاره که آقای رضا خان قلدر زبانش رو با یعنی دهنش رو بخیه زد، ببینید وقتی پهلوی طلبا میگن اینا خیلی هم دموکرات بودن، ای کاش کشته بودن. آقای فرخی یزدی اون شعرهایی رو که میگه امروز میگیم این زبان حال انگار که امروز صبح گفتن، ما ملت بدبختی هستیم. در رابطه با ملت بدبخت بودن میریم سراغ آقای امیر حسین لادن و این که ما ملت بدبختی هستیم، هیچ سپاه خاموش رژیم هم هستیم. این از این. خب برگردیم به اینجا و ببینیم که بله، این حالا وبسایت های مختلفی که شما میرین، شما باید یه تنظیماتی هم انجام بدید. اینا بعضی هاشون اومدن آگهی ها رو بلاک کردن، بعضی هاشون اومدن گفتن که ویدیوهای نامناسب پخش نشه، اینا شما هستید که باید برید به اینا بگید و اگر میخواین تنظیمات اینا رو بفهمید چند تا هست، خوشا به حالتون، برید ببینید که چه چیزایی هست که من و شما اصلا خبر نداریم. اون موقع میگو آقا این سایت رنگش آبی باشه یا سیاه باشه یا سفید باشه، فانت 16 باشه یا 18 باشه یا 28 باشه. الان 1000 تا گزینه یا 1000 تا آپشن مختلف داریم. دوستان عزیز ساعت 2:56 از من وقت میکنم، فقط یکی دو چیز رو خیلی سریع بگم و برم. اولیش این هست که بله، جوان ایرانی در ووهان ماند تا در مبارزه با ویروس کرونا به پزشکان چینی کمک کنه. سالها پیش یا آقای ایرجی هست، اگه کسی خبر داره از ایرج به ما بگه، بنده خدا زنده است، فوت شده، به من گفت سوربی این حرفی که تو زدی
یه جمله‌ای که فعل داره، فاعل، مفعول داره، ستا رو داره، ولی سه کلمه هست، کارمون خیلی خرابه، این رو باید با طلا نوشت. منم به شوخی بهش گفتم ببخشید اینایی که دندون طلا داشتن تو دهنشون، ما میگفتیم توی خلا توی مسترات چراغونی کردن، احتمالا این نوشته شما و من و شما مشترکن با طلا باید بره توی توالت. میخندید میگو نه، باید همه جا بنویسین یادمون باشه. حالا این ماجرای حرفای سربی، بعضی هاشو واقعا باید با طلا نوشت. چند هفته پیش به یه دوستی گفتم آقا اینقدر شما از این کرونا و از این ویروس کرونا و اینا وحشت نکن، چیزی که اینقدر تبلیغات پشتشه احتمالاً یه خبر دیگه‌ای پشت این خبر هست. دیروز گفت که این کرونا رو خود چینی ها توی آزمایشگاه درست کردن به عنوان اسلحه و از دستشون در رفته. تا حالا چند بار این اتفاق افتاده؟ حتی اون پودر سیاه‌زخم که آمریکا درست کرده بود، حتی اون ماجرایی که میگن آمریکا توی جنگ ویتنام اورنج ایجنت رو روی چیزای خودش آزمایش کرده بود، اینا همه رو درست میکنن، بهشون هم میگن بایو، یعنی چیزای دیگه، الان وقتم نیست، بله، یعنی اسلحه‌های طبیعی که نمیشه، نمیدونم، در هر صورت چیزی که میان از طریق مریضی، مثلا شما فکر کن وبا رو دوباره رایج کنن توی کشوری، دیگه لازم نیست سرباز بفرستن بره به جنگه، وبا میزنه اون مملکت رو داغون میکنه. حالا آبله ممکنه چشمش صورتش آبله داشته باشه، گرچه کور میکرد آبله. این ویروس کرونا، حالا باشید که اون وقت من اونجوری گفتم، من گفتم این حتما یک کسی اینو داره چی میکنه، چون واکسنش رو ساخته یا پادزهرش ساخته، نمیتونه که قبل از اینکه وجود داشته باشه بیاد پادزهرش رو بفروشه. شما که نمیرید به دکتر بگید تمام واکسنای چیزایی که من و شما نمیدونیم به بچه‌م بزن، اول میاد تبلیغ میکنه، بعدن میگه خبر خوب واکسنش اومد، بیا نفری $100 $30 $1000 بده واکسنشو تزریق کن. بریم سراغ آقای لادن، امیر حسین لادن، امیدواریم که برنامه ویدیویی ایشون به راه باشه، چون دیروز امتحان کردیم همه چیز خوب بود و تماس بگیرم. بله، این هم صدا، به به به، بسیار عالی. اجازه بدید من تصویر آقای لادن رو، این بار تصویر فول سایز ایشون رو به اصطلاح میدیم، چون سیستم اونها 16:9 هست، سیستم ما متاسفانه 4:3 هست. اگه کسی هم دوست داشت حمایت کنه ما هم عوض کنیم خوشحال میشیم. اجازه بدید که آقا چه کار کردین؟ عجب، نوشته اندیشکده ایزن آنلاین، من دوباره تماس میگیرم، دست به چیزی نزنی. بله آقا، دست به چیزی نزنید لطفا. من نزدم. آره، اینجا یه دفعه قطع شد، نوشت اندیشکده ایزن آنلاین. اجازه بدین تا من تصویر خودم و خودتون رو بذارم اینجا و مثل همیشه برنامه خوبی رو آغاز کنم. آقای لادن سلام، خیلی ممنون که دعوت ما رو پذیرفتید و خوشحالم که بازم با ما هستید. اجازه بدین من این تصویر شما رو بدم به سیستم و خیلی ممنون که با ما هستید. شما مقاله ای رو نوشتید در صفحه گویا و من از قسمت دوم تیترش میپرسم، شما میتونید بعد همه اون تیتر رو بگید، احتمالاً پاراگراف یا قطعه از اون رو هم بخونید. عنوان دومش این هست که سپاه خاموش رژیم، منظورتون از این چی هست؟ اینو یه مقداری برای من و دوستان باز کنید تا اگر دوستان هم سوالی در مورد این نوشته دارن به اصطلاح بپرسن یا نظراتشون رو بگن. بفرمایید، با شما هستیم آقای لاله. سپاسگزارم. درود بر شما، بر بینندگانتون و بر هم میهنانمون. شما وقتی سیستممون قطع شد و بعد گشتیم گفتین که به چیزی دست نزنیم، منو یاد
یک استرونات، یک فضانورد انداختین که از امارات 100 میلیون داده بودن به آمریکا که اینه با خودشون ببرن تو فضا که بگن که ما هم فضانورد داریم. وقتی اینا از چیز پیاده میشه، یعنی برمیگرده به زمین، میبینن که پشت دستاش قرمز، میگن اینا مال فضانوردیه. میگه نه، من به هر چی دست میزدم اونا میزنن رو دستم، میگفتن دست نزد. حالا منم نیاز دارم یکی بشینه فقط دستم بگه به چیزی دست نزن. و اما در پاسخ به پرسشتون در مورد سپاه خاموش، باید یه داستان کوتاهی رو برای بیننده ها بگم. در حدود نیم قرن پیش در آمریکا ریچارد نیکسون رئیس جمهور بود و اسپیرو اگنو معاونش بود. توی اون دوران جنگ ویتنام بود و جوونا و دانشجویا در سراسر آمریکا به شدت با این مبارزه و مخالفت میکردن و هر روز توی خیابون توی اعتراضات بودن. و من خودم یادمه که من و همسرم اون موقع توی دانشگاه بودیم و هر روز توی مسئله شرکت داشت. ریچارد نیکسون و معاونش اسپیرو اگنو برای مبارزه و مقابله با این مسئله رفتن دنبال این که ببینن چجوری میتونن اکثریت توده مردم رو بکشن به طرف خودشون در مقابل اینا وایسن. و یک واژه‌ای که اون موقع افتاد تو زبونا برای این که این دو نفر به ویژه اسپیرو اگنو به کار میبرد بود silent majority یا اکثریت خاموش. و اینا میگفتن که یعنی چیز شده بود، اومده بود رو که منظور چیه و معنی و مفهوم این silent majority چیه و کیه. و اینطوری معنی شد که اینها کسانی هستن که مطالب و عمق مطالب رو نمیدونن، مطالب و سطحی یه بودی و تقریبا توتیبار میدونن و میشه اینا رو به آسونی این برانور کشید. این سایلنت ماجوریتی یا اکثریت خاموش ما تو ایران بهش میگیم متن جامعه. متن جامعه تو ایران کسانی هستن که گرفتار کمدانی و خرافات مذهبی هستن. و البته یه واژه دیگر هم فراموش کردم، تو آمریکا به اینا در ذهن میگفتن، به این سایلنت ماجوریتی میگفتن اوریج جو، که باز دوباره همون برمیگرده به متن جامعه. و این متن جامعه غیر از این که دوچار، یعنی به خاطر این که دوچار کمدانی و خرافات مذهبیه، بازیچه حکومت و تسلیم مذهب و زوره. و همون رعیت دیروز و امت اسلامی امروزه. یعنی این نوع اشخاص مثلا در ایران اکثریت متن جامعه تمام کمبودها و بدبختی‌های خودشو خاص خدا میدونه و بخشی از سرنوشت، یعنی با این دید و برداشت تسلیم شده و اعتراضی نداره. تازه اگرم یه موقعی بخواد اعتراضی بکنه، از توی خونهش یه ناله و نفرینی میکنه، نه حرکت و اعتراضی. این اکثریت خاموش ایران کسانی هستن که ملاها بنای حکومتشون رو روی این قرار دادن. اگه خاطرتون باشه در یکی از برنامه همین یکی دو هفته پیش صحبت از این کردیم که اینا معتقدن، این ملاها معتقدن که امت اسلامی توانایی تشخیص خوب از بد نداره. برای همینه که حق انتخاب ازش سلب کرده و داده به یه مش ملا و اسمش گذاشته شورای نگهبان. یعنی این شورای نگهبان انتخاب میکنه، بعد مردم باید برن بین منتخبین اونا به یه نفر رأی بدن. یعنی ما حق انتخاب نداریم. این رژیم با عوام فریبی و تهدید و تشویق از این سپاه خاموش استفاده ابزاری میکنه. به موقعش زمانی که لازم داره میبرشون تو نماز جمعه، به موقعش میبرشون شرکت میکنن در تظاهرات حکومتی و یا حتی تشییع جنازه. سپاسگزارم. خیلی ممنون. این
مثلا سپاه خاموش یا اکثریت خاموش یا اوریجویی که گفتین، اگر آمد و مثل من گفت که من نه سیاسی هستم نه دانشش رو دارم و از طرفی 24 ساعت روز برای من کافی نیست که بتونم مخارجم رو در بیارم، حالا اگه بخوام برم دنبال تحقیق یا اگه بخوام بیام دنبال فعالیت دیگه اصلا همه چیزی رو هم که دارم از دست میدم، یعنی اینا بهانه دارن برای که نمیان، یا اینکه اصلا بگیم قرار نیست که همه سیاسی باشن، قرار نیست همه فعال سیاسی باشن، همه این به اصطلاح جوابش چی هست؟ و من بعضیا دیدم میگن وظیفه مردم، معمولا وظیفه رو من اینجوری برای خودم تعریف کردم که در قبال چیزی که میگیری وظیفه داری، ولی در مقابل کاری که خودت دوست داری انجام بدی اون خدمت. این رو چجوری شما توضیح میدید؟ من فکر کنم باید دو بخش داره. یه بخشش اینه که شما میگی راجع به سیاسی بودن یا سیاسی نبودن. ما یه مقداری در این مورد مسائل رو عمیق نگاه نمی کنیم و پاسخمون یه کمی معمولا سطحیه، و اون این که وقتی را میگیم من سیاسی نیستم، آخه شما نگاه کن که اون نونی که میاری تو خونت، اون نفتی که میخری، اون بنزینی که میزنی تو ماشینت، اینی که بتونی بچه تا تو براش کفش بخری که بره تو مدرسه یا نره تو مدرسه، این چیزا همش به کامل کامل بستگی داره به سیاست کشور، بستگی داره به اون چیزی که داره مملکت رو میچرخونه و اون سیاسته. پس بنابراین بگیم سیاسی نیستم یعنی زنده نیستم. سیاست بخشی از زندگیه. ولی برگردیم به بخش نخست پرسشتون و اون این که خب مردم با گرفتاریاشون با کارهاشون وقت این که بخوان به قول شما برن دنبال این حرفا ندارن. من پیشنهادم اینه که ما باید یک واقعا بتونیم بدون آینه درون نما پیدا کنیم، بریم توش نگاه کنیم و چند تا ببینیم اون خود مطلب رو میبینیم داستان چیه، آیا ما داریم تو رفاه آسایش زندگی میکنیم، آیا تو جامعه از حق و حقوقی برخورداریم، آیا حکومت ارزش و احترامی بر ما قائله، آیا سهمی از ثروت‌های کشور که میدونیم که میهنمون یک کشور ثروتمندیه، آیا ما سهمی ازش داریم؟ خب در ضمن نگاه کنیم به این که اشاره کردم همینا که ایران یکی از کشورهای ثروتمند جهانه. خب اگه ایران یک کشور ثروتمند جهانه، پس چرا ملتش در فقر و درماندگی غوطه‌وره؟ حکومت دیدین از زمان شروع آغاز مسئله حکومت صحبت از عدالت اسلامی میکنه، دم از برابری در مقابل قانون میزنه، پس چرا حق انتخاب از مردم سلب کرده؟ چرا حجاب اجباریه؟ همین تازگی ها 3 زن رو دستگیر کردن و 3 رو مجموعاً به 31 زندان محکوم کردن. خب بعد آدم بپرسه که چرا در جمهوری اسلامی حق انتخاب از مردم سلب کردن؟ چرا شورای نگهبان برای ما کاندید انتخاب میکنه؟ چرا ما در جمهوری اسلامی حق انتخاب نداریم؟ من اینجا پاسخو در 2 بخش میبینم، حکومت و ملت. از دید من حکومت بی تردید مقصره و مردم یه مسئولیتی دارن اینجا. نخست یه اشاره کنیم به حکومت که مدعی مشروعیت الهیه. این بزرگترین مشکلیه که ما باش رو برو هستیم، چون به محضی که یه حکومت میگه من مشروعیت الهی دارم، یعنی نیازی به مردم نداره. اگه خاطرتون باشه تو زمان سلطنت، مثلا زمان پهلوی، میگفتن چه فرمان یزدان چه فرمان شاه، یعنی شاه در ردیف یزدانه، در ردیف خداونده، یعنی مشروعیت الهی داره. و حتی اینو به زبون می آورد، توی زمان محمد رضا شاه میگفتن حکومت محبت الهی است که به شخص شاه تفویض شد. پس بنابراین چه سلطنت و چه مذهب مدعی مشروعیت الهی هستن، یعنی مردم براشون بی تفاوتن. به محض اینکه میشن مدعی مشروعیت الهی، میشن حکومت‌های فردی
مطلق و دیکتاتوری، مثل همین ولایت فقیه، و در مقابل مردم خودشونو مسئول نمیدونن، برای اینکه مشروعیت مردمی ندارن، مشروعیت الهی دارن و کوچیکترین ارزشی هم برای مردم قائل نیست. گفتم دو بخش، بخش دومش مسئولیت ملت. خب این مسئولیت ملت رو باید بهش نگاهی کرد که اینا میگن که اینا انتخاب اما از ما سلب کردن، یا باید بپذیریم که ما امتیم و درک انتخاب کردن نداریم، نیاز به قیم داریم، یا خفت و خاری امت اسلامی رو نپذیریم، بگیم نه ما خودمونو میسازیم، شهرمند هستیم، مسئولیت شهرمندی رو درک میکنیم و میدونیم که باید در تعیین سرنوشت خودمون شریک باشیم. برای زندگی انسانی میریم دنبالی که بیاموزیم که شهروند بشیم و شهروند چیه، چجوریه، چجوری میتونیم بشیم. باید بدونیم که حق گرفتنیه، شهروند نقطه مقابل رعیت و امته، و با در نظر گرفتن این که حق گرفتنیه و ما شهروند هستیم، این سپاه خاموش آروم آروم این امت اسلامی کاهش پیدا میکنه. این کسانی که حاشیه نشینن و نمیان بیرون، شرکت نمی کنن، حرکت نمی کنن، اینا هی کمرنگتر و کمرنگتر میشن. بی تفاوتی توی جامعه جای خودشو میده به همراه بودن، استوار بودن، همگام بودن. ما وقتی بتونیم یه همچی شرایطی رو به وجود بیاریم، حکومت جرأت نمی کنه بتونه سه تا زن شجاع و با شرف و به خاطر بد حجابی یا بی حجابی به 31 سال زندان محکوم کنه. چرا؟ چون تو اون زمان در برابر این 3 تا زن 3000 زن، 30000 زن، 3 میلیون زن میان بیرون و معترضانه وامیستن، نمیپذیرن که حکومت بتونه چنین غلطی بکنه و از شرف و شرف انسانی و حقوق شهروندی دفاع میکنن و پایه های رژیم رو در هم میشکنن. سپاسگزارم. بسیار ممنونم خانم معصومه علینا. میگن که خیلی ها هنوز نمیدونن که نفس کشیدن و زنده ماندنشون به سیاست بنده. من در یک میتینگی بودم چند مدت پیش و گفتم آقا بنده در دو تا رژیم درس خوندم، بزرگ شدم، که به ما اجازه سیاسی بودن ندادند. و یکی از دوستان گفت آقا همین که شما اینجا اگر آفتابه میگی گرمه، من میرم زیر سایه وای میسم، این نشون میده شما سیاسی هستین و فقط حیوانات هستن. گفتم آقا اینا تعریفات شعاری هست که یه جایی گفتن، شما هم یاد گرفتید. و این دوستونم که اینجوری میگه، خب خانم یکی از اونا من هستم. ولی حالا سوال کنیم خانم معصوم، خانم شمایی که خودت رو سیاسی میدونی، آیا در حکومت شاه به شما اجازه میدادن سیاسی باشی؟ آیا در حکومت شیخ به شما اجازه میدن سیاسی باشی؟ ببینید جناب سوربی، معذرت میخوام حرفتون رو قطع میکنم. اینی که اجازه به ما ندادن تو دوران شاه سیاسی باشیم، تو سرنوشت خودمون شرکت کنیم، اینی که امروز حق انتخاب از ما گرفتن و ما میگن شماها شعور تشخیص خوب بد و ندارین و نباید شرکت کنین، این دلیل نمیشه که ما سیاسی نباشیم. این فقط نشون میده که سیاسی بودن برای حکومت‌های خودکامه فردی دیکتاتوری خطرناکه و نمیخوان که ما شرکت کنیم. الان طوری شده که پس از این 41 سال که از سرنگونی حکومت شاه گذشته، حالا آروم آروم یه عده‌ای از سلطنت طلبا و نمیدونم، نمیخوام بگم شاه اللهی به مردم بر میخوره، ولی کسانی که طرفدار پهلوی بودن، حالا بعضیشون میگن آره خب شاه در زمان شاه همه چی خوب بود، بعد ما اجازه شرکت در تعیین سیاست و این چیزا رو نداشتیم. یعنی حتی اونا هم دیگه دارن میپذیرن که ما حق شرکت در سیاست نداشتیم. ولی اون از سیاسی بودن و نبودن در اون چارچوب فرقی نمیکنه. برفرض ما تمرین سیاسی بودن و تمرین دموکراسی نداریم. میبخشید. خواهش میکنم.
اون برمیگرده به سوال سوم من و آخرین سوال که بعدا از تو میپرسم، ولی من هنوزم باور دارم که حکومت ها وقتی که اجازه تشکیلات نمیدن، از اونجا شروع همین هست که مردم هم چیزی به نام سیاسی بودن رو ندونن، یا اگرم میدونن یه چیز برداشتی که خودشون و دوستانشون از اون سیاسی بودن. و الا من فکر میکنم شما اگه میخوای سیاسی باشی باید بری آموزش سیاست رو که داشتیم دیگه، دکترای علوم سیاسی یا همینجا میره political science میخونه. و متاسفانه اینا هم تو ایران داشتیم، فقط اسمن بود رسمن نبود. در این باره هم اگه خواستید صحبت کنید، اگه نه که پرسش بعدی رو بپرسم و ممنونم از بیننده. نه ببینید، در مورد سیاسی بودن و علوم سیاسی دو چیز مختلف، مثل علوم سیاسی مثل هر علوم دیگه کسانی که میخوان تخصص داشته باشن میرن اونو مطالعه میکنن، میتونه جامعه شناسی باشه، میتونه پزشکی باشه، میتونه مهندسی باشه، اونا تخصص هاست، ولی اون ربطی به سیاسی بودن به طور مستقیم نداره. اون شخص متخصص علوم سیاسیه. سیاسی بودن یعنی در سرنوشت خودمون شرکت داشتن، در آینده مملکتمون شرکت داشتن. و شما کاملا درست گفتی، در زمان سلطنت و حالا در زمان فقاهت به ما اجازه شرکت نمیدن. این کاملا درسته. نه تنها اجازه نمیدن، حتی به خاطر سانسور و محدود کردن آگاهی و اطلاعات سعی میکنن ما رو بذارن توی تونل، بذارن توی یک مدار بسته، و این عمدیه. و خود این باید نشون بده چقدر مهمه که ما باید سیاسی باشیم، چقدر مهمه که باید در سرنوشت خودمون شرکت داشته باشیم، برای اینکه خواست دیکتاتورها اینه که ما شرکت نداشته باشیم. چون شما درباره شرکت کردن و نکردن صحبت میکنید، آقای مانی خورسندی از کانادا نوشتن شرکت نکردن مردم در سیاست، سیاست اداره حکومت تقصیر حکومت هاست. من فکر کنم منم با ایشون موافقم. بله. و باز مسلمه. برمیگرده سوال سوم من که بعدا میپرسم ازتون. بله. خیلی ممنون. آقای لادن، شما توی همین مقاله نوشتید که میدونم بهتون بر میخوره. من خودم بارها به دوستانی که من حمله میکنن میگم که بله، اونایی که بهشون بر میخوره کسی هست که به اصطلاح همون چیزی که من گفتم خودشون قبول دارن اون هست. حالا این نوشته شما یکم اون روز من رو به اصطلاح حالی و حالی کرد. میدونم بهتون بر میخوره، برای اینکه حقیقت داره و حقیقت تلخه، ولی اگر واقعا بهتون بر میخوره به جای ناراحت شدن و ناسزا گفتن، بیاین در آینه درون نما نگاهی به دید و اندیشه و روش زندگیتان بیندازید. در این آینه درون نما دنبال چه میگردیم؟ و شما به ما بگید این آینه درون نما رو کجا پیدا کنید، چون ما تا حالا هر آینه خریدیم فقط بیرونمون رو نگه داشت و تازه اینا بیرونمون رو نشون میدن، ما اینقدر ناراحت و دلخوریم، وای به روزی که هم بیرون و هم درون رو نشون بدن. بفرمایید. اتفاقا من در پاسخ به پرسش قبلی اینو آوردم تو و اشاره کردم به این که ما وقتی تو آینه درون نما نگاه میکنیم بعد یه پرسش هایی بکنیم، و اون پرسش ها رو من چند لحظه پیش مطرح کردم. ولی در ادامه اون ببینین، من واقعیت در این میبینم که انتخابات در دوم اسفند نیست، انتخابات همین الان همین جاست و در دست توانای هممیهنانمونه، در دست توانای اونهایی که با شرف و وجدان بیدار میبینن و گام برمیدارن. ما باید به توانایی خودمون باور داشته باشیم. قدرت 90% رو دست کم نگیریم. رژیم به ما حق انتخاب نمیده، ما باید انتخاب بکنیم و زندگی انسانی رو انتخاب بکنیم. با دو تا حربه در پاسخ به این پرسش و پرسش نهایی به نظر من اینه که ما دو تا حربه داریم،
یکیش آگاهی و اطلاعات، یکیش انسجام، یعنی با هم بودن. 90% ما هستیم، یعنی این دیگه ماکسیمومه که به دولت میدیم، میگیم 10% 10% نیستن، ما بهشون 10% بدیم، ما میشیم 90%. ما تک تکمون توانمندیم. برفرض باید خودمون از اون رعیت بودن و امت بودن نجات بدیم و اون راهش فقط و فقط یه کمی آگاهیه. بدونیم که شهروندیم، بدونیم که ایران مال ماست، بدونیم که حق و حقوق داریم، بدونیم که حق گرفتنیه. اون موقع ما بر هر ابلیس و شیطانی غلبه میکنیم، بر هر دشمنی فائق میشیم. و کلیدش اینه که آگاهی کلید رهاییه و انسجام یعنی با هم بودن زیر بنای جامعه مدنی. سپاسگزارم. بسیار ممنونم. تمام این صحبت ها ما رو میرسونه به اینجا، مخصوصا اینجایی که شما میگید انتخابان دوم اسفند نیست و همین امروزه. چه باید کرد آقای لالن؟ من امروز صحبت های شما رو با جان دل یا با جان و دل گوش دادم و شنیدم و قبول دارم، ولی چه باید کرد؟ این سوال آخری که من باید چه کار کنم امروز؟ بفهم فکر کنم یه سوار 60 میلیون دلاریه و اگر من ادعا کنم که پاسخ همه اینا رو میدونم، خب یک ادعای بیهودهیه. ولی در چارچوب دید و فکر و شعور خودم، بر اساس بیش از 50 سال تلاش فرهنگی و سیاسی، 37 سال پژوهش، میتونم فقط اینو بگم که ما باید خودمون اول خودمونو بسازیم، برسیم به یه جایی که در یه چارچوب، نمیگم بشیم علامه ده، ولی در چارچوب معقول معنی و مفهوم زندگی و چرا اینجا هستیم، چیکار داریم میکنیم، چه نقشی داریم، یه مقداری اونا رو برای خودمون روشن کنیم. یعنی باز برمیگرده این واژه شهروند. من با تمام وجودم باور دارم که اگر ما اینو درک بکنیم، این یه داستان کوچیکه، فکر کنم یه بار بهش اشاره کردم، در حدود 10 سال 12 سال پیش از انقلاب مشروطه، یک گروهی از اشخاصی که عاشق ایران بودن و دنبال راه و چاره بودن دور هم جمع می شدن، جلسات شبانه داشتن و این جلسات رو هر شب یه جا می زشتن به صورت مهمونی که فاش نشه، اگر نه همشون رو اعدام می کردن و می شستن در مورد مسائل مملکت زندگی می کردن. این پرسه که شنان شما کردی در اونجا چندین بار پرسش شد، همین پرسش که چیکار باید بکنی، من چیکار میتونم بکنم. بعد یکی از اون اشخاص که اسمش رو آقای طباطبایی، پاسخش این بود که مردم باید عالم بشن. یکی ازش پرسید یعنی چی؟ گفت یعنی باید بدونن که مالک این مملکت هستن، صاحب مملکت هستن. بعد یه مثال زد راجع به صابخونه و مستأجر، که صابخونه چجوری از خونه نگهداری میکنه و مستأجر براش فرق نمیکنه که خونه رنگ شده یا نشده، همه چیش کار میکنه یا نمیکنه. یادتونه که تو ایران میگفتن اجاره نشین خوش نشینه. ما باید تشخیص بدیم که ما صاحبای ایران هستیم، ایران متعلق به ماست. خب این دو بخش داره، همینطوری که متعلق به ماست ما هم یه مسئولیتی داریم، عین اون صابخونه که به موقع خونهشو رنگ میکنه، به موقع اون رو شیروانی رو پاک میکنه که آب جمع نشه و چیزای شبیه به اون. یعنی ما باید یک بدونیم که صاحب ایرانیم، حق و حقوقی داریم و در ضمن بدونیم مسئولیتی هم در مقابل صاحب بودن و در مقابل این حق و حقوق داریم. همینطور که میگن در مردم سالاری شما میای حکومت رو به وجود میاری، ولی در مقابلش یه مسئولیتی هم داری، یعنی باید هم قانون رو بپذیری، هم قانون رو اجرا کنی و هم حواست باشه که حکومت پاشو از خط خودش بیرون نذاره. اتفاقا این ربط داره به اتفاقی که الان در آمریکا دیروز توی مجلس افتاد. همینجوری که میدونیم مجلس سنا 55-45 رأی داد که جلوی ترامپ رو
در حمله بدون اجازه مجلس از حمله نظامی به ایران بگیره. و البته این به کجا میرسه نمیرسه، اینه که یک مسئولیتیه، یعنی داره یخه دولت میگیره، میگه تو باید با اجازه حرکت کنی، چون این نماینده ها نماینده مردم هن. یعنی مردم دارن این عملو انجام میدن. پس بنابراین حکومت دنبال کارهای خودشه، مردم مسئولیت دارن به این که این حکومت رو توی خط نگه دارن. سپاسگزار. بسیار ممنونم از شما. باز آقای خورسندی اینجا یه چیزی رو نوشته بود که واقعا جای تأسفه که دروغگویی و دودوزه بودن در بین مردم ما نهادینه شده. ایشون میگه دوگانگی رفتار و افکار مردم به علت وجود حکومت‌های دیکتاتوری است. در مقابل همدیگر رفتار و گفتار و افکارمان با مقابل حکومت بودن فرق دارد. به این علت دروغگویی و دلوزه بودن نهادینه شده. اتفاقا جناب صاحبی نمیدونم ایشون با کتاب خداسالاری آشنا هستن یا نه، یک بخشی از کتاب خداسالاری دقیقا در این مورده و اگر شما دارین میتونین بهشون بگین که میتونن داشته باشن یا من حاضرم براشون بفرستم، چون این مسئله که ایشون دارن مطرح میکنن خیلی مهمه. خیلی ایشون دارن اشاره میکنن به کمبودها و به کاستیهای فرهنگیمون که کاملا زاییده حکومتهای دیکتاتوری و خداسالاری. بسیار ممنونم. در رابطه با کتابها بهتون گفتم اون دوست خوبی که ما داریم و با شما صحبت کرد راجع به چیز، این هر کتابی که باقی مونده بود اینجا از من گرفت و ازش ممنونم، چون به تلویزیون مردم کمک کرد و حمایت کرد. اگه شما لطف کنید و یا آقای خورسندی با شما تماس بگیره و این زحمت رو بکشید ممنون میشم. اگه نه که من ممکن در آینده اگر باز هم کتاب ها رو بگیریم از شما برایشون یه نسخه از خدا سالاری و درماندگی رو ارسال کنیم. آقای لادن خیلی ممنونم که با ما بودید. من ساکت میشم، اگر صحبتی دارید بفرمایید، اگه نه امیدوارم که در روزهای آینده مخصوصا هرچی که به انتخابات نزدیک میشیم شما رو بیشتر داشته باشیم. شما در رابطه با ترامپ صحبت کردید، اوضاع و احوال آمریکا رو بعد از این یک هفته‌ای که به اصطلاح چک سفید امضا داده بودن دست ترامپ چی میبینید؟ آیا شما هم مثل من امیدوار هستید که، چون بارها گفتم توی فیلم ها ما میبینیم توی کیس های جنایی و اینا وقتی پلیس نمیتونه یه نفر رو قانونا دستگیر کنه و نگه داره آزادش میکنن ولی تحت مراقبته، بعد این توی آزادی کارایی که میکنه یا به خلافای بیشتری که دست میزنه باعث میشه که هم دوباره بگیرنش هم این بار با مدرک بگیرنش. شما نظرتون چیه؟ اتفاقا این دید و برداشت کاملا منطقی و درسته. یه چیز دیگه هم نقش داره و اون انتخاباته، و چون که انتخاب بیشتر این نماینده های کنگره و سنا در انتخابات باید شرکت کنن و اونایی که در حزب جمهوری خواه هستن از ترس اون امت جمهوری خواه، چون اونا واقعا امتی مثل امت اسلامی امت جمهوری خواه وجود داره که بسیار بعدی و سطحی هستن، از ترس اون یه مقداری هوای خودشونو دارن و برای همین بود که در مجلس سنا رأی ندادن به اخراج ترامپ. ولی جالب اینه که این اشارهی که شما کردین، چون دو تا اتفاق پشت سر هم افتاد، یکی این که وزیر دادگستری میگه با دخالتهایی که ترامپ داره در کار ما میکنه من توانایی انجام وظیفه ندارم، یعنی داره بهش علنا میگه یا من باید برم یا باید تو دست برداری از این دخالتها. دوم این که توی مجلس، همون مجلسی که رأی داد که ترامپ رو اخراج نکنن، همون مجلس رو رأی داده که تو حق اعلام جنگ با ایران نداری مگر اینکه از ما اجازه بگیری. خب این دو تا مسئله بسیار بسیار مهم و حساسه و من فکر کنم یک کمی میشه گفت عکس العملیه به اون اتفاقی افتاد و اینکه این ترامپ واقعا گناهکار بود و همینم استیضاح شد،
یعنی تمام شده رفته ترامپ استیضاح شد ولی بیرونش نکردن. ولی اینی که مجلس سنا الان این حرکت کرده یعنی داره میگه ما در ضمن به اون موضوع هم اون موضوع هم باور داریم که تو استیضاح شدی و گناهکاری. بله این دقیقا چیزی که من به دوستان ایرانی هم میگم، میگم این گفتن که تو اون کارهایی که کردی غلط بوده ولی فعلا ولت میکنیم. شما فکر نکنید که این تبرئه شدن به معنی بیگناه بودنه اصلا. و البته اگر اینا یک کاری کرده بودن، حالا اخراجش نمیکنن از وایت هاوس ها از این چیز به خاطر که سال انتخاباته، ولی یه تنبیه کوچکی که یه کلمه مخصوصی هم داره، سنچوری هم چیزی میگن، اونو اجرا کرده بودن، شاید این درس عبرتی میگرفت همینجا ناگفته نماند که ایشون در 73 سال زندگیش هیچ وقت از هیچ چیزی درس نگرفته، چون آدم نادان و کمدان و کم فعالیتی است. درصد ممنونم از شما آقای لادن، باز هم اگر موضوعی باشه در خدمتتونیم، اگه نه که از شما خداحافظی کنیم با امید دیدار. نه فقط امید میخوام تکرار کنم که همیهنانمون بدونن که واقعا انتخاب در دست خودشونه و شرکت در رأی گیری تایید نظام به ویژه این بار. اینه که من اگر الان در ایران بودم در رأی گیری شرکت نمی کردم. سپاسگزارم. بسیار ممنونم، آخر هفته خوبی براتون آرزو میکنم. مرسی که با ما بودید، روز روزگار بر شما خوش. مرسی دوستان عزیز، با آقای امیر حسین لادن بودیم، از آمریکا ایشون برنامه دارن و وبسایت ایشون رو هم نشون دادم، اندیشکده.net، اونجا باشون تماس بگیرید. و خیلی جالبه وقتی که صحبت از کتاب آقای لادن شد، آقای خورسندی میگن که من خدا را چون قبول ندارم در بارش هم نمیخوانم. اتفاقا آقا باید بخونی و ببینی اونایی که قبول دارن چگونه توی این دام بلا میفتن که اون صحبتی رو که آقای لادن گفته به اصطلاح بلاییه که امروز و دیروز سر ما ایرانی ها آمده. خدا سالاری و درماندگی، هم شاه به مردم گفت که من که کاری نیستم، من مأمور خدا هستم، خدا سالاره. هم آخوندا میگن ما که مأموریم، خدا سالاره. این وسط هم مردم درمانده هستن و بیچاره. حتما اون کتاب رو من براتون اگه حتی شده صفحه به صفحه براتون میفرستم، چون اصلا دارم کم کم فکر میکنم که ای کاش اینو روزانه ما بخونیم، همونجوری که مقالات آقای لادن رو میاریم اینجا و باز میکنیم، توضیح میدیم سوالات و به اصطلاح پرسشایی که داریم برطرف میشه، اون رو هم بتونیم اینجا بازگو کنیم. چون بعضی وقتا ما عادت کردیم که از اسم کتاب یا از جلد کتاب کتاب رو قضاوت کنیم، و ایشون وقتی میگه خدا سالاری فکر میکنیم که درباره خدا هست و اینها. نه عزیز من، درباره اوناییه که مردم بیچاره و همون اوریجو رو گیر میارن و به وسیله خدا سوار مردم میشن. در صورت ممنون و متشکرم، و همیشه گفتم یکی از افتخارات من اینه که دوستانی مثل آقای خورسندی بیننده برنامه بودند و هستم. اگر لطف کنید دوستان، شما این برنامه رو با دوستان خود هم شیر کنید تا افراد بیشتری بیان اینجا، ما خوشحال میشویم. و اما امروز والنتاینز دی هست، روز عشاق. اجازه بدین بهترین تابلویی که ما دیدیم که یکی از رستوران ها گذاشته، البته من که ندیدم، این رو دوستمون فرستاده، ضمن تشکر از ایشون برای شما هم میفرستیم. میدونید که رسمه که خود به اصطلاح رستوران ها اون خوراک روزش آقای خورسندی میگه آقا تو شوخی هم سرت نمیشه. نه دیگه، اون بود دوستی گفت که من شوخی و جدی حالیم نیست. بله روز عشاق، هپی والنتاینز، یعنی روز عشاق به شما مبارک باشه و شاد باشین در این روز. میگه که دوست دخترتون رو اگه با خودتون بیارین 20% بهتون تخفیف میدیم، همسرتون اگه بیارید 45% بهتون تخفیف میدیم، اگه دوتاشون رو با هم بیارید فری. بعد زیرش نوشته فری ترانسپورت تو هاسپیتال، نوشته اگه دوتاشون رو بیارین مجانیه،
مجانی از اینجا به هاسپیتال، به بیمارستان، که احتمالا به خاطر دعوایی که میشه تو سر و کله شما میزنن و داغونتون میکنن. خب دیروز یک مقاله رو میخوندم، میگفت که در این روز والنتاین خیلی از مردها با هم به اصطلاح مسابقه میذارن که چه کسی بیشتر مثلا پول خرج کرده و اینها. بعد خیلی از خانم‌ها هم پوز میدن که مثلا همسر من اینقدر خرج من کرد و الی آخر. یه دوستی دارم هر جا هست یادش بخیر، میگفت که من هر روز برای خانمم یک شاخه گل میبرم. اون وقتا 7-11 شاخه گل میفروخت، نمیدونم هنوزم یه شاخه گل میفروشن یا نه. این کار خوبی بود و ضمن این که اگه حسابش کنی خیلی گرونتر از این هست که ایام والنتاین و کریسمس و اینها یک گیفت یا یک کادوی درست حسابی ببه. دوستان عزیز اجازه بدید من مردم tv.com رو یه بار دیگه به شما نشون بدم. از شما خواهش کنم گاهی وقتی به اصطلاح اونجا سری بزنید و این سایت رو هم اگه لود کنید به دوستانتون هم معرفی کنید ممنون میشیم. و باز هم از آقای سمی وانی که از فنلاند هستن تشکر میکنیم و از اون دوستی هم که ایشون رو به ما معرفی کرد ممنون و متشکر هستیم. و شما هم اگه کاری دارید میتونید با ایشون تماس بگیرید. این وبسایت مردم tv.com هست که به این صورت شما میبینید اون بالا اسممون انگلیسی و فارسی نوشتیم، اینجا چند تا آگهی و ادورتایزمنت هست، این وسط، این وسط بالای سر خودمون حتی آگهی های شما رو میتونیم بذاریم، نرخ خدمات و تلویزیون مردم، آگهی شما میتواند اینجا باشد. و میبینید که این دوستمون کتاب نوشته بود از خلیج فارس، خاطره ها و تاریخچه، من دارم اونو نشون میدم ولی نیست. بعد باز اینجا میبینید که وبسایت ماز جبرانی رو بهتون نشون میدیم. اینجا این دوستان که جینی هوکا رو داشتن، راستی هم باید ببینم میخوان یا نه، ما دیگه وقتی هست کسی اینجا. این آقای ایزنبرگ که از وکلای خوب در امور تصادفات و اینها، لوید ایزنبرگ در مریلند هستن و این هم نرخ خدمات تلویزیون مردم و کانون آوا. و این هم برای کلاس کاراته داداشمون گذاشتیم و اندیشکده هم باید یه جایی باشه، نمیدونم، آها، برای آشنایی بیشتر با اندیشکده و اهداف آن اینجا را کلیک کنید. شما هم میتونید با هزینه بسیار کمی اینجا آگهی داشته باشید و میبینید حسن این آگهی ها اینه، اونی که نشسته برنامه سوربی رو نگاه میکنه دائم چشمش به چیه؟ برای کلاس کاراته داداشمون گذاشتیم، این تأخیره، ولی اونی که نشسته داره اینجا رو تماشا میکنه برنامه سوربی رو، این بالا همینجور جلو چشمش میاد میره. قبلا که وارد نبودیم اشتباه کرده بودیم، اینا رو از بالا میذاشتیم تا پایین، شما باید میومدید اینجوری هی بالا و پایین، ولی من میبینید دیگه اون چیزها رو برداشتم، سعی میکنم یک صفحه باشه، این یک صفحه هم اندازه کامپیوتر ها بشه که هی نخواهید بالا و پایین این ور اون ور چپ و راست برید. و اینها آگهی هایی هست که برای شما میاد در رابطه با چیزایی که شما قبلا توی کامپیوتر به اصطلاح نگاه کردید. یادمه بهتون گفتم سالها پیش یکی گفت که آقا آهان به این دوست ما آقای حمید خان در سوئد تماس گرفته بود، گفته بود که آقا این صفحه سوربی پر از صفحات سکسیه، عکسای سکسیه. بعد اون حمید خب جوان خوبیه، روش نیومده بود، گفت آقا به این دوستت بگو صفحه سوربی عکس سکسی نداره، تو یا خانوادت یک کسی داشتید صفحات سکسی رو نگاه میکردید و اون گوگل اد اون صفحات رو برای تو میفرسه. چرا سوربی که میره کامپیوتره، چرا من که میرم نمیدونم کفش و لباسه، ولی تو که میری سکسی و نمیدونم بیا زن روسی بگیر، بیا زن فیلیپینی بگیر، یا بیا با فلانی. هفته پیش دیدم تو تلویزیون‌های آمریکا دوباره داره تبلیغ میکنه این
اینایی هستن که پیشگویی میکنن برای شما. اون وقتا با تلفن بود، میگفت دقیقه 3 دلار بده، یک کسی اون بر ادای زن جوانی در بود. حالا گویا با تلویزیون شروع کردن و این بار دقیقه 1 دلار فعلا، بعد که شما رو خوب معتاد کردن دوباره میره بالا و دقیقه 3-4 دلار میشه. اجازه بدین چند تا خبر رو من براتون بخونم و برنامه امروز رو به پایان برسونیم. ضمن اینکه با تشکر از آقای ارشاد، برنامه شماره 257 ایشون رو گرفتم و آماده کردم، قسمت 1 و 2 بعد از برنامه من ساعت 4 پخش میشه. بعد بین برنامه آقای ارشاد و کانون آوا و سوربی ویدیوهایی داریم از آقای دکتر شهرام ایران بومی. من فکر میکنم این ویدیوها حسنشون اینه که هم کوتاه هستن، هم کمک میکنن ما مشکلات قانونی و اجتماعی جامعه‌ای رو که توش زندگی میکنیم بدونیم و یاد بگیریم اگر مشکلی هم برامون پیدا شد چگونه باهاشون به اصطلاح سر کله بزنیم و چگونه حلشون کنیم. و اما جوان ایرانی، بهتون گفتم که در ووهان مان تا در مبارزه با کرونا به پزشکان چینی کمک کند، هیئت مدیره جایزه سزار بر سر ماجرای پولانسکی استعفا دادن. اصلا من نمیدونم جایزه سزار چی هست، تا حالا نشنیده بودم همین چیزی. چگونه کرونا با کشتی کروز با 3711 مسافر و خدمه نفوذ کرد. اون بیچاره‌ای که از ژاپن رفته از اداره بهداری برای اینا به اصطلاح درجه حرارت بگیره و ببینه کی مریضه کی مریض نیست، خودش این مرض رو گرفته. و یه چیز جالب براتون بگم که ضمن این که آدم خندش میگیره آدم عصبانی میشه، همین منطقه ما که از لحاظ بیمارستان هم ماشاءالله کمبود نداره، از جان هاپکینز گرفته تا بیمارستان فیرفکس که یکی از مجهزترین و بزرگترین هست، شکایت میکنه میگه آقا خانم هی بلند نشین تا سرفه میکنین، سرما خوردین یا آنفولانزا گرفتین بیاین اونجا. چون شما که میاین اونجا دارید محیط بیمارستان رو هم آلوده میکنید، برای اینکه بیان حالا آزمایش کنن ببینن شما به اصطلاح کرونا ویروس گرفتید یا نه. اینم بله میگن مانند جایزه اسکار هالیوود هست. خب ببینید شما میگید اسکار هالیوود، حالا اون سزار مال کجاست، مال کدوم کشوره؟ یک کمی بیشتر توضیح بده. گفتی خسیسی حمایت نمی کنی، تنبلم هستی، خب اینجوری دو تا وجه مشترک داریم. توضیح بده که این جایزه سزار کجا هست، چجوری هست، یا شاید من با خوندن این مقاله بفهمم. من تا امروز همچین چیزی نشنیده بودم. جایزه های مختلف اینجا هست، توی آمریکا هر روز یه جایی دارن یه جایزه میدن، از موسیقی گرفته، از نمیدونم ویدیوهای یوتیوب گرفته تا هنرپیشه ها و الی آخر. و اما این خبره که براتون خوندم، حالا به خاطر دوستمون خانم تنازی، فرانسه، هیئت مدیره جایزه سزار بر سر ماجرای پولانسکی استعفا داد. خب میگه که تمامی اعضای هیئت مدیره جایزه سزار، جایزه سینمایی فرانسه که معادل اسکار در این کشور به شمار می‌رود، روز پنجشنبه استعفا دادند. این در حالی است که تنها 2 هفته به برگزاری مراسم جوایز سینمایی سزار امسال باقی مونده. خب این دلیل شد که من امسال نگاه کنم و در این مورد هم صحبت کنم. ولی درباره استعفا دادن و قدرت استعفای افراد، همین آقای وزیر دادگستری یا دادستان کل کشور، این چون به پیشنهاد و حالا میگه من نه، دروغ میگه، حتی میگن اینی هم که اومده گفته توییتر ترامپ نمیذاره من به کارام برسم، این رو هم برای دلخوشی میگه تا امروز ازش بگذرن بره تا ببینن فردا چی میشه. این 4 نفر از دادستانها استعفا دادن و این دید که به اصطلاح اوضاع خیلی خرابه، آمد جلو. بعضی وقتا با استعفا دادن طرف به دیگران، اولا این مثل یه نامه سرگشاده است، به دیگران به اصطلاح این خبر رو میده که این اداره‌ای که توش من کار میکنم انقدر بده که دیگه جای کار کردن نیست. در هر صورت دوستانی که از ترامپ هنوز
امیدوار هستید و حمایت میکنید، مایلم با شما صحبتی داشته باشیم. قول میدم، یه دوستی داشتیم اینجا قدیما آمریکایی بود، میگفت که آمریکایی‌ها میگن که I won't bite you، قول میدم گازتون نگیرم. بله، فرانسه جایزه سینمایی فرانسه است. خیلی ممنون، متشکرم. و اما بریم سراغ خبرهای دیگه. و دانشمندان در آمریکا ملخ بمبیاب پرورش میدن. حتما یادتونه که قبلا هم گفته بودن یه ملخ‌هایی هست که اصلا الکترونیکیه ولی به شکل ملخ ساختن، میاد فیلم برداری میکنه و اینها بماند. حتما باز یادتون هست که آمریکا دلفین رو تربیت کرده بود که دلفین از صدای آب و اینها عبور و مرور زیر دریایی ها رو میفهمید و میمد گزارش میداد. این انسان دوپا به جای این همه دنبال بد بودن، اگر یکم دنبال خوب بودن رفته بود، ما امروز وضعمون خیلی عالی بود. و دیگه اون شعر رو نمیگفتن، صد بار بدی کردی دیدی ثمرش را، خوبی چه بدی داشت که یک بار نکردی. و اما درباره این ملخ و زیر آبی و اینها، این رو براتون میخونم ولی یادم باشه که کشتی تایتانیک دوباره تصادف کرد. ملت میگن آقای سوربی تایتانیک 100 ساله که تصادف کرده و یخ و رفته زیر آب، این مزخرفات چیه؟ صد بدید، مزخرف تو مغز شماست که الکی فکر میکنید قبل از اینکه مطلب رو سوربی بگه. دانشمندان در آمریکا ملخ بمبیاب پرورش دادن. دانشمندانی که برای یک پژوهش تحقیقاتی وابسته به نیروی دریایی آمریکا کار میکنند، موفق شدند حس بویایی ملخ را برای تشخیص بمب و مواد منفجره به خدمت بگیرن. خب میدونید این کار سالهاست در رابطه با سگها انجام شده ولی به اصطلاح حالا رفتن سراغ ملخها. این آقای خورسندی وقتی مینویسه از بس جالب مینویسه حواس من پرت میشه. نوشتن حیف برنامه نیست از این شالاتان صحبت کنید و وقت بگذارید. آقا این چه حرفی که شما میزنید؟ شما از همین الان قرار بذار با من، نمیدونم ساعتتون با ما یکیه یا 3 ساعت عقبین، الان اینجا ساعت 3:49 شما اگر همزمان هستید که میتونیم هفته آینده ساعت 11 صبح من و شما در رابطه با این شارلاتان با هم صحبت کنیم، اگر همزمان نیستید میتونیم هفته آینده بعد از برنامه آقای ارشاد ساعت 5 عصر ما که میشه 2 بعد از ظهر شما با هم صحبت کنیم. پس طبق معمول همیشگی خبر از شما، خدمت از سوربی. و اما کشتی تایتانیک، میدونید که ادارات مختلف، آدمای مختلف رفتند و پیداش کردن و حالا دعوا سر این که مال کی هست، چیزایی که توش به دست میاد مال کی هست و اینا، اونا بماند به اصطلاح اونا مسائل جنبی هست. چند روز پیش گویا یک زیردریایی رفته تقی زده به این هوا، به این کشتی دوباره. بعد این آقایی که با شور و هیجان تعریف میکرد میگفت که 3 ساعت ایشون با ما اختلاف داره. خب حالا اگه 3 ساعت، اگه صبح، میدونید بعضی آدم ها آدم های صبح هن، بعضی ها آدم های شب هستن. من مرد صبح زودم، یعنی شب که میشه از ساعت 7-8 دیگه نمیخوام با کسی صحبت کنم، میخوام تلویزیون نگاه کنم، بشینم راحت باشم. بعضیا صبح میگن ما اصلا نمیخوام کسی رو ببینیم و از یا شب و اینا صحبت میکنه. اینا ایشون میگه 3 ساعت با ما اختلاف دارن، اگه میخوای میتونیم همون به اصطلاح 2 بعد از ظهر شما 5 عصر من با شما باشم و 1 ساعت بشینیم گل بگیم و گل بشنفیم. بیشتر شما گل بگو من گل بشنوم. خلاصه یه زیردریایی رفته زده به کشتی یا اون به اصطلاح باقی مانده کشتی تایتانیک و طرف میگه خب این اگه یه بار زده بهش رفته تو آب، حالا یه بار که بزنه میاد بالا همه اون چیزا دوباره درست میشه. اینوش مسخره کرد و اینها. حالا باید خبر رو پیدا کرد، بیشتر ببینیم که این زیردریایی ها چیه، مال کیه، کجا هستن. میدونید که همه این کشورها سعی میکنن زیردریایی بفرستن تو آبهای کشور دیگه تا جاسوسی کنن. اینجا هم یه نفر به ما تلفن میزنه، همش از این تلفنایی هست که میخوان وامهای دانشجویی ما رو که اصلا ما اینجا نبودیم
من مرد تنهای شبم، یاد حبیبم بخیر. من حبیب و پسرش محمد رو یک بار در کالیفرنیا دیدم و یه نیم ساعتی با هم صحبت کردیم، بعدم که دیگه رفت ایران و اونجا هم به اصطلاح فوت شد. آدم خوبی بود، انسان شریفی بود و به همین خاطر هم توی محیط لس آنجلس نتونست زندگی کنه. من مرد تنهای شبم. خب شما چون مرد تنهای شبی، من اصل برنامه میذارم از 5 اصل، حالا یه ساعت هم که هیچی، 90 دقیقه با خورسندی. سلام من رو به داداشت برسون. و گفتم به هدیه بار به من گفت که بیا، من دیر رسیدم اونجا، از من دلخور بود، امیدوارم حالا دیگه یادش رفته باشه. و اون موقع خانم حاجیان بیشتر آقای خورسندی رو وقتی که برنامه داشت چیش بود، پروموترش بود. و بله، دنیای غریبی، خاطرات 20 سال همینجوری آدم میاد جلو چشمش رو میگذره و اینها. و اما ببینم دیگه در خبرها چی دارم. 3:53 است. من 55 دقیقه از شما خداحافظی میکنم تا بتونیم برنامه های آقای حسن ارشاد رو هم به موقع بذاریم. کشتی جنگی آمریکا با 2500 تفنگدار وارد خلیج فارس شد. میدونی دیگه این جنگ های پوتینتو بذار رو کشور دیگه و با تفنگ و اینا از بین رفته، ولی چرا هنوز آمریکا وقتی میره 2500 تا تفنگدار توی اون کشتی هست؟ این کشتی ها معمولا خدمه احتیاج دارن، ولی بازم چرا 2500 تا؟ سعی میکنم با آقای آریانپور یه مصاحبه داشته باشم، چون ایشون نوشته نگران 2500 تفنگدار آمریکایی که همراه این ناو هواپیما وارد خلیج فارس شدن نباشید. آمریکا پس از جنگ کره در سال 1953 در هیچ جنگی با تفنگداران و سربازان نیروی زمینیش نتوانسته از پیروز گردد. اگر حرف مرا قبول ندارید به سوابق آمریکا نگاه کنید. در صورت شروع جنگ نیروهای کشور آمریکا که در شیخ نشین ها متمرکز شده اند در حقیقت خود را در تله بزرگی محصور کردند. امیدوارم چنین واقعی رخ ندهد، چون ضمن نابودی ایران خسارات وارده به نیروهای آمریکا در خلیج فارس نیز غیر قابل تصور خواهد بود. سالها پیش یادم میاد که آمریکا خب چه کارشون که بیکارن، نمیدونم. آها میگن 2500 تا رو بیکارن میفرستن اونجا. راست میگن، اینا کارهای مصنوعیه که آمریکا دیگه نه تولیدات داره نه کشاورزی به اون صورت داره، اینا رو مجبور اینجوری سرگرم کنه. و ترامپ هم با افتخار بیاد بگه من اینقدر جاب درست کردم و اینقدر حقوق بگیر دارم. خیلی ممنون. و اما آهان، وقتی که آمریکا تهدید کرد که ما داریم میان نزدیک، یکی از سردارای سپاه پاسداران گفت که خب این خیلی بهتر میشه، ما تیراندازیمون خوبه، ولی اگر تیراندازای بدی هم باشیم، هرچی شما نزدیک تر بیاین ما بهتر میتونیم به هدف بزنیم. دوستان روز روزگار بر شما خوش میلیم. خیلی ممنون که با تلویزیون مردم بودید. متشکرم که با برنامه سربی با مردم بودید. شما هم میتونید مهمان برنامه من باشید و با همه اختلافاتی که با هم داشته باشیم میتونیم دوست باشیم، به شرطی که مثل انسانهای قرن 21 با هم رفتار کنیم، نه مثل قرن 17 و 18 و 19 تو سر و صورت همدیگه با چماق و فحش و فضیحت بزنیم. مرسی، مواظب خودتون باشید و آخر هفته خوبی براتون آرزو میکنم. مرسی.